که دراز است ره مقصد و من نو سفرم. سلام بر شما، خوش آمدید به من و توها. اینجا در میز خبر من آیتا بابایی و فرشاد متقی با شما خواهیم بود. آمریکا اسرائیلی ها رو در جریان مذاکرات قرار داده. وزیر خارجه جمهوری اسلامی هم اعلام شده درست پیش از مذاکرات دور دوم به روسیه خواهد رفت. فضا داره به کدوم سمت میره براتون بررسی میکنیم. خبرگزاری سپاه پاسداران تصنیم درباره خوشبینی به مذاکرات هشدار داده که توهم فروشی نکنیم که منجر به اعتراضات عمومی خواهد شد. همراه با میهمان برنامه نگاهی خواهیم داشت به حواشی این خبر. بله، جمهوری اسلامی از ایدئولوژی خودش که حجاب اجباریه داره به روش جدیدی کسب درآمد میکنه. فروش شال‌های 200,000 تومانی یک بار مصرف در کنسرت‌ها. عجب. بفرمایید شما آقای امیری، موضوعتون هیجان انگیز، مردم دوست دارن. دیروزم گفتن حساس و هیجان انگیز. بله. یه تحقیقاتی نشون داده که یک سری از مردان دوست دارن که از شیر بانوان استفاده بکنن چون احساس میکنن که این باعث میشه که عضله سازیشون بهتر بشه. واسه همون میخوام در این مورد بیشتر صحبت بکنیم. تحقیقات میدانی کردن. تحقیقات میدانی هم انجام دادم، میخوام صحبت کنم. از استروئید رسیدیم به شیر آدم صحبت میکنیم. حالا در طول چند روز گذشته که من با هموطنان صحبت میکردم، واقعا این شانس رو داشتم، بعضی از هموطنان زنگ میزدن میگفتن توافق چیه، مبارزه چیه، تا اونا نخوان، یعنی اونا جایی نمیرن، یعنی همیشه کار خارجی هست. میخوام اینجا صحبت بکنیم که اصلا این فرهنگ، این طرز تفکر از کجا میاد و نتیجهش چیه، اون انفعاله رو زیر ذره بین بذاریم. رفقا، با درود بیکران، امیدوارم تندرست باشید و پرتوان. خوشحالم امروز در خدمتتون هستم با تینای عزیز دوست داشتنی. بله، منم خوشحالم که شما امروز اینجا هستید. مخلص. در رابطه با بحث‌های دو شب پیش می‌خوایم ادامه بدیم بحث‌ها رو، گفتگوی شما رو داشته باشیم، نظر شما رو داشته باشیم و اینکه روند مذاکرات از دید شما چگونه است، نظرتون در این باره چیه و از همه مهمتر چرا ما ایرانیان در مناسبات سیاسی هیچ جایی برای خودمون متصور نیستیم، هیچ حسابی رو خودمون باز نمی‌کنیم. در این باره با هم گفتگو می‌کنیم. یکی به مسئولین حکومت بگه با این پور از قدی دشمن نشن ها. دشمنتون بشه جیک و پوکتون و دیشب کجا بودین و با کی بودین و چی کار کردین و چی پوشیده بودین و همه رو برملا میکنه. از ما گفتن. آنتونیو تاچانی وزیر امور خارجه ایتالیا اعلام کرده دور دوم مذاکرات هسته‌ای میان آمریکا و جمهوری اسلامی در شهر روم برگزار خواهد شد. پیش از وزیر خارجه ایتالیا، وبسایت خبری آکسیوس محل دور دوم مذاکرات هسته‌ای میان تهران و واشنگتن رو فاش کرده بود. آکسیوس در این گزارش به پشت پرده مذاکرات در عمان هم پرداخته. بر اساس این گزارش، استیو ویتکاف فرستاده ویژه آمریکا با عباس عراقچی حدود 45 دقیقه در مسقط گفتگو داشته و پس از اون با ران درمر وزیر امور استراتژیک اسرائیل و چند مقام کشورهای حاشیه خلیج فارس رایزنی کرده. این خبرگزاری آمریکایی اضافه کرده دولت ترامپ
از نتیجه این دور نخست مذاکرات رضایت داشته و اون رو گامی مؤثر در تغییر قالب گفتگوها از غیر مستقیم به مستقیم دونسته. به گزارش آکسیوس پیشنهاد تغییر محل مذاکرات به شهر روم از سوی آمریکا مطرح شده و میانجیگران عمانی نیز در اون حضور خواهند داشت. همزمان بلومبرگ به نقل از منابع آگاه گزارش داده که برگزاری مذاکرات در روم با سفر جی ونس معاون رئیس جمهور آمریکا به ایتالیا همزمان شده. با این حال هنوز مشخص نیست که آیا معاون ترامپ در این مذاکرات نقشی خواهد داشت یا نه. دونالد ترامپ رئیس جمهور ایالات متحده در اظهاراتی تازه گفته که با گروه‌های مختلفی گفتگو کرده و تصمیم گیری درباره ایران به زودی انجام خواهد شد. Can you give us an update on Iran? Well, we're going to be doing it very shortly. Iran also, it was another way. I met with a different group of people in Iran, and we'll be making a decision on Iran very quickly. Yeah, please. وزرای خارجه اتحادیه اروپا تحریم‌های جدی رو علیه 7 فرد و 2 نهاد جمهوری اسلامی به تصویب رسوندن. به گفته دیپلمات‌های اروپایی، این اقدام در واکنش به بازداشت شهروندان اروپایی توسط جمهوری اسلامی صورت گرفته که اتحادیه اروپا از اون با عنوان سیاست گروگانگیری دولتی یاد میکنه. هدایت فرزادی رئیس زندان اوین و مهدی نعمتی رئیس اداره حفاظت و اطلاعات زندانهای فارس به همراه چند قاضی و مقام قضایی دیگه از اهداف تحریم‌های جدید اتحادیه اروپا هستند. همچنین زندان مرکزی شیراز و شعبه اول دادگاه انقلاب این شهر هم تحت تحریم‌های تازه اتحادیه اروپا قرار گرفتند. در نخستین واکنش‌های مقامات اروپایی به مذاکرات میان واشنگتن و تهران، ژان نوئر بارو وزیر خارجه فرانسه گفته کشورش به همراه بریتانیا و آلمان روند این گفتگوها را به دقت زیر نظر خواهد داشت تا اطمینان حاصل کنه که نتیجه مذاکرات با منافع امنیتی اروپا در قبال برنامه هسته جمهوری اسلامی سازگار باشه. بارو که پیش از نشست وزرای خارجه اتحادیه اروپا در لوکزامبورگ سخن میگفته تأکید کرده که از آغاز دور نخست این مذاکرات بسیار استقبال میکنه، اما گفته که با دوستان و شرکای بریتانیایی و آلمانی خود وضعیت رو رصد خواهیم کرد تا مطمئن بشیم که هر گونه مذاکره‌ای با منافع امنیتی اروپا همراست است. سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی از برنامه عباس عراقچی برای سفر به روسیه در آخر این هفته خبر داده. اسماعیل بقایی گفته در جریان سفر وزیر خارجه جمهوری اسلامی به مسکو موضوعات مختلف از جمله گفتگوهای احتمالی با آمریکا مورد رایزنی قرار خواهد گرفت. سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی همچنین خبر سفر رافائل گروسی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در آستانه مذاکرات روم رو تایید کرده، خبری که پیشتر به وسیله خبرنگار وال استریت ژورنال اعلام شده بود. بقایی در ادامه گفته در خصوص جزئیات سفر نکاتی هست که نمایندگان ما در وین در تعامل با دفتر مدیر کل در حال پیگیری هستند که فکر کنم این هفته باید صورت بگیره. به نقل از 3 فرد آگاه به موضوع گزارش داده عربستان سعودی در حال برنامه‌ریزی برای پرداخت بدهی‌های سوریه به بانک جهانی تا زمینه رو برای تصویب میلیون‌ها دلار کمک‌های بازسازی و حمایت از بخش دولتی این کشور فراهم کنه. این اقدام که پیشتر گزارش نشده بود نخستین باره که عربستان سعودی از زمان سقوط بشار اسد رئیس جمهور پیشین سوریه به تأمین مالی این کشور می‌پردازه. سوریه حدود 15 میلیون دلار بدهی به بانک جهانی داره که میباید پرداخت بشه تا این نهاد بین‌المللی بتونه کمک‌های مالی و سایر اشکال حمایت رو تأمین کنه. با این حال سوریه با کمبود ارز خارجی مواجهه و تلاش قبلی برای تسویه بدهی‌ها از طریق دارایی‌های مسدود شده در خارج به نتیجه نرسیده. همچنین بانک جهانی برنامه‌هایی برای تأمین مالی بازسازی شبکه برق و حمایت از حقوق بخش دولتی این کشور داره. و قوه قضاییه از احضار معلم تعرضگر به دانش آموزان دبستانی در شهر ری خبر داده. این معلم مرد از نیروهای پیمانی آموزش و پرورش و ورودی آزمون استخدامی سال 1399 بوده که در آبان ماه چند دانش آموز رو در نمازخانه مدرسه مورد تعرض قرار داده. این در حالیه که والدین دانش آموزان پیشتر نسبت به رفتارهای خشونت‌آمیز و تنبیه بدنی همین معلم هشدار داده بودند، اما مدیر مدرسه اقدامی نکرده بود.
با افشای ماجرا در اواخر بهمن ماه آموزش و پرورش ظرف 20 روز حکم اخراج معلم رو صادر کرده. با وجود احضار امروز این معلم از سوی دادستان شهر ری، هنوز هیچ یک از مدیران مرتبط در آموزش و پرورش از جمله مدیر مدرسه و مدیر منطقه برکنار نشدند. گفته شده ترک فعل احتمالی اونها در حال بررسی قضایی. نکته قابل توجه اینجاست که روزنامه هم میهن از 9 قربانی در این پرونده خبر داده، اما آموزش و پرورش تعداد دانش آموزان آسیب دیده رو 4 نفر اعلام کرده. اما میان رسانه‌های غربی بازار گمان زنی در خصوص محل مذاکرات آینده جمهوری اسلامی و آمریکا بسیار داغ. بلومبرگ گزارش داده روم شنبه آینده محل برگزاری دور دوم گفتگوهای هسته‌ای میان تهران و واشنگتن خواهد بود. این مذاکرات در حالی انجام میشه که جی دی ونس معاون رئیس جمهور آمریکا همزمان در ایتالیا به سر خواهد بود. مسئله‌ای که به گمان زنی‌ها درباره احتمال نقش آفرینی او در این گفتگوها دامن زده، هرچند هنوز منابع رسمی در این باره اظهار نظری نکردند. در تیتر گزارش آکسیوس هم گفته شده ادامه رایزنی‌ها میان آمریکا و جمهوری اسلامی در روم خواهد بود. متن این گزارش اما حاوی نکته قابل توجهیه، اینکه استیو ویتکاف نماینده ویژه دونالد ترامپ در خاورمیانه علاوه بر دیداری که با رئیس جمهور آمریکا داشته، رون درمر وزیر امور استراتژیک اسرائیل رو در جریان رایزنی‌ها قرار داده. در این قسمت از گزارش آکسیوس که از قول یک مقام اسرائیلی بوده، اومده اسرائیل نسبت به اینکه این مذاکرات به توافق منجر بشه بسیار بدبینه و از کاخ سفید خواسته تا در صورت شکست مذاکرات بر روی گزینه نظامی هماهنگ بشن. خانم روزا پرتو، روزنامه‌نگار من و تو، همراه ما میشن الان که در واقع شرایط رو با ایشون بررسی بکنیم. خانم پرتو، اینکه وزیر امور استراتژیک اسرائیل توسط نماینده ترامپ در جریان مذاکرات قرار گرفته نشان از چی داره به باور شما؟ میکنم به شما و بینندگان محترمتون. ببینید، ما بایستی به این مسئله اشاره بکنیم که وقتی که در واقع نماینده آقای ترامپ میان در واقع یکی از وزرایی که بسیار قابل اعتماد آقای نتانیاهو هستن در واقع مذاکرات رو مطرح میکنن، نشان از نقش پررنگ اسرائیل در این مذاکرات داره. آقای در واقع رادمر یکی از وزرایی هستش که هم قابل اعتماد آقای نتانیاهو هستش و همین که زبان سیاسی در واقع آمریکایی ها رو به خوبی میدونه. ایشون بیش از 8 سال سفیر اسرائیل در ایالات متحده بوده و در آن زمان کارهای بسیار مهمی رو برای اسرائیل و حتی به عنوان معمار سازنده این روابط مطرح بود. ایشون نقش بسیار مهمی در توافق در واقع پیمان ابراهیم داشت و یکی از جنجالی ترین کاراشون این بوده که در واقع پایتخت اون زمان پایتخت اسرائیل که حتی اورشلیم هم نبود و سفارت آمریکا در تل‌آویو بود به اورشلیم منتقل شد. بنابراین ایشون همیشه به گفته رسانه‌های اسرائیلی که حتی این مرد حاضر نیست خیلی هم در رسانه‌ها باشه، مرد روزهای سخت آقای نتانیاهو هستش. بنابراین وقتی که در واقع وزیر آقای ترامپ، نماینده آقای ترامپ میاد با وزیر آقای نتانیاهو این مسئله رو مطرح میکنه، باید بگیم که اسرائیل نقش بسیار پررنگی رو در مذاکرات در پشت پرده داشته و اینکه باید یک مسئله خیلی مهمی رو مطرح بکنیم اینجا. نقش در واقع گفتگوی اونها بحث فقط صرفاً هسته‌ای نبوده، گفتگوهای دیگری بوده. نقش در واقع ایران در منطقه بوده که این نقش، این در واقع مطالب رو ما میتونیم بهش بپردازیم. بله خانم پرتو، در گزارش آکسیوس که نکته دیگه هم هست که جلب نظر میکنه که اسرائیل نسبت به مذاکرات بسیار بدبینه و خواستش رو در خصوص گزینه نظامی تکرار کرده در صورتی که مذاکرات ناموفق باشه. چند روز احتمال داره که مذاکرات شکست بخوره؟ این رو با توجه به مواضعی که از سمت جمهوری اسلامی و ایالات متحده بیان شده ازتون میپرسم.
بله ببینید اسرائیلی ها همیشه در هر زمان همیشه یک شانس و یا بایستی بگم یک نگاه بدبینانه‌ای هم دارن. اصلا یک جمله معروف هست در میان دولت مردان اسرائیلی که میگن اگر دنیا نخواد در واقع کارهای جمهوری اسلامی رو بفهمه ما اونها رو میفهمونیم و همیشه معتقدن که کاری که ما باید انجام بدیم در راستای امنیت ملی کشور ماست، حتی اگر بدون چراغ سبز ایالات متحده باشه. بنابراین درسته که روابط اسرائیل و ایالات متحده در دوره ترامپ مخصوصا روابط بسیار قوی هستش، اما اسرائیلی‌ها همیشه یک جایی رو در واقع برای گمان زنی در واقع قرار میدن. اینکه مذاکرات چقدر میتونه در واقع موفق باشه یا اینکه به شکست منتهی بشه، ببینید همونطور که گفتم بحث هسته‌ای یک بحث فقط بود، اما نقش جمهوری اسلامی در منطقه، نقش جمهوری اسلامی در حمایت از گروه‌های در واقع نیابتیش در منطقه مانند در واقع حوثی‌ها، هشت‌الشعبی، همه اینها نقش بسیار پررنگی داره و قطعاً جمهوری اسلامی بارها تاکید کرده که اینها نیروهای نیابتی من نیستن، اینها نیروهای جمهوری اسلامی هستن. بنابراین اگر بخواد در واقع حمایتشون رو قطع نکنه از اینها، چه حمایت معنوی چه حمایت مادی، ببینید حوثی‌ها که در واقع تحت حمایت مادی و معنوی جمهوری اسلامی هستن بارها در واقع ناوهای ایالات متحده را هدف قرار گرفتن، بنابراین و آتش جنگ رو در همون منطقه برای ناوهای ایالات متحده برافروخته کردن. بنابراین این که جمهوری اسلامی باز بخواد وقت کشی بکنه یا زمان بخره، اون دیگر در دوره بایدن که دوره مماشات هستش ما نیستیم. در دوره ترامپ دوره‌ای هستش که ترامپ با قاطعیت میخواد انجام بده و حاضر به در واقع گفتگوهای نرم نیستش. بنابراین این به گمان من و مسئله مهمتر این هستش که اسرائیل به هیچ عنوان حاضر به داشتن حتی انرژی هسته‌ای به گفته مقامات ایرانی در واقع در راه صلح‌جویانه هم نیست. بنابراین جمهوری اسلامی هم هدفش این نیست که بخواد در واقع دست بکشه به گفته خودش ما در ساخت بمب اتم نیستیم، صلح‌جویانه است، اما اسرائیلی ها میگن آنها چند قدم بیشتر به ساخت بمب اتم در واقع نموندن. خب این هم یک نگاه دیگری است و همه اینها به یک چالش بزرگی خواهد رسید که قطعاً ایالات متحده و مخصوصاً در پشت پرده اون که اسرائیل قرار داره این مذاکرات در واقع به تحلیل من به شکست می انجامد. و البته ما باید ببینیم در هفته آتی در روز شنبه که دوباره مقامات جمهوری اسلامی دیدار دارن با مقامات ایالات متحده چه گفتگوهایی خواهند داشت، اما نقش اسرائیل نقش بسیار پررنگی هستش، با وجود اینکه در واقع ما حتی گفتیم یکی از نمایندگانی که در اونجا حضور داشتن ایشون یکی از در واقع نماینده صهیونیستی بایستی بگم که طرفدار سرسخت اسرائیل بودن که ایشون یکی از در حال حاضر در عمان در میان مذاکرات بوده. بنابراین اسرائیل در پشت پرده در جزئیات قرار گرفته بود و اینکه اکنون هم در واقع با وزیر استراتژیک مطرح کردن که مرد عمل به گفته رسانه‌های اسرائیل هستش، بایستی بگم که نشان از هماهنگی ایالات متحده و اسرائیل هستش. بله. سپاسگزارم از حضور شما در برنامه خانم روزا پرتو، روزنامه‌نگار منوتو. متشکرم. اما هزارتوی روابط روسیه و ایالات متحده با حمله یکشنبه نخل روسیه به سومی اوکراین پیچیده‌تر شده. حمله موشکی که به کشته شدن 34 نفر و مجروح شدن 119 تن منجر شده که 11 نفر از اونها اونطوری که اوکراین اعلام کرده از جمله 3 کودک در شرایط وخیم جسمانی هستند. دونالد ترامپ این حمله رو وحشتناک توصیف کرده و گفته که روسیه مرتکب یک اشتباه شده. در عین حال وزیر خارجه لهستان در نشست وزیران خارجه اروپا در لوکزامبورگ گفته ولادیمیر پوتین با ادامه حملات به اوکراین در حال تمسخر
حسن نیت دونالد ترامپ. ولودیمیر زلنسکی هم از دونالد ترامپ خواسته پیش از هر تصمیم و مذاکره‌ای به اوکراین سفر کنه و اثرات هولناک حمله پوتین رو مشاهده کنه. در بیانیه وزارت دفاع روسیه اومده این حملات بیش از 60 سرباز اوکراینی رو کشته. هدف حمله یک جلسه فرماندهان عملیاتی بوده و روسیه اوکراین رو متهم کرده به استفاده از غیر نظامیان به عنوان سپر انسانی. آقای بابک شکرابی تحلیلگر سیاسی رو دعوت کردیم که همراه ما بشند. جناب شکرابی، سپاس از اینکه دعوت ما رو پذیرفتید. وزیر خارجه لهستان گفته که پوتین داره ترامپ رو مسخره میکنه. چه اندازه شما با این تعبیر موافق هستید؟ درود عرض میکنم و سپاسگزارم که من در برنامه‌تون پذیرفتین. جهت اطلاع بینندگان محترم، خب امریکا داره یک سیاست‌هایی رو دنبال میکنه که در جهت جداسازی روسیه و چین هستش. این سیاست‌ها تازگی نداره. در دهه 70 میلادی هم آقای هنری کیسینجر آرشیتکت اصلی اون بود که در اون زمان معتقد بودن اگر چین رو از روسیه جدا بکنن برخورد و مقابله با روسیه بهتر خواهد شد. بر اساس گزارش‌هایی که وجود داره در دور نخست دولت آقای ترامپ، آقای هنری کیسینجر همین طرح رو به شکل برعکسش عنوان کرده بودن و معتقد بودن برای مقابله سنگین با چین نیاز هستش که روسیه را از چین جدا کرد. به همین منظور دولت ترامپ تلاش کرده که به شکلی به روسیه نزدیک بشه، ولی متاسفانه به نظر من اینطور میاد که این برخوردهای آقای ترامپ مورد سوء استفاده. بالاخره یک شخصی که تجربه بسیار زیادی در سیاست خارجی داره، آقای پوتین، و همچنین پیش زمینه‌ای که در سازمان جاسوسی داشتن، ایشون رو تبدیل میکنه به یک مقامی که خیلی بهتر و شاید دقیق‌تر بتونه در مانورهای سیاست جهانی رو انجام بده در مقایسه با آقای ترامپ. برجد این اشتیاق بیش از اندازه آقای ترامپ برای اینکه بخواد روسیه رو از چین جدا بکنه یه تبعات منفی هم داشته. یک گزارش اومده بیرون که ظاهراً در یکی از صحبت‌هایی که بین مسئولین دولت آمریکا و روسیه شده قول داده شده بوده که حتی نیروهای ناتو، بخشی که متعلق به امریکا هستن، از کشورهایی که بعد از سال 1990 و 91 به ناتو پیوستن خارج بشن. یکی از اون کشورها مشخصا کشور لهستان هستش که خب لهستان رو در یک شرایط بسیار بدی قرار میده. همه اینا باعث شده که آقای پوتین بتونه به بهترین شکل ممکنه در رابطه با جنگ اوکراین خودشو در موضع برتر و بالاتری قرار بده و طبیعی هستش که وزیر امور خارجه لهستان چه نگرشی داشته باشه. من فکر نمی‌کنم لزوما مسخره کردن باشه، ولی مشخصا دست برتر رو پوتین به دست آورده در این قضیه. ارزیابی شما رو من می‌خواستم جناب شکرابی بدونم از موقعیتی که دونالد ترامپ الان در مناقشه اوکراین گرفتار شده. خب ببینید، از یک سو به نظر میاد که کشورهای اروپایی به سرعت دارن ظرفیت‌های اسلحه سازی خودشون رو افزایش میدن. یک گزارش من داشتم مطالعه می‌کردم، نوشته بودش که سهام کمپانی‌های اسلحه سازی در اروپا با یک جهش 40% روبرو بوده. اینا مشخصا بر اساس خب سیاست‌هایی هستش که کشورهای اروپایی دارن طی می‌کنن که بخوان یک فاصله ایجاد بکنن از اون وابستگی که دارن به تجهیزات نظامی که شرکت‌های آمریکایی تولید می‌کنن. این خودش قضیه رو بسیار پیچیده‌تر خواهد کرد در رابطه با سیاست‌هایی که آقای ترامپ در اوکراین بر عهده دارن. قدرتمندتر شدن بیشتر اروپا به لحاظ نظامی تحریکی محسوب میشه برای آقای پوتین. آقای پوتین مشخصاً این مسائل رو در مذاکراتشون با آقای ترامپ مطرح میکنن. از سوی دیگه آقای ترامپ اومدن خودشون رو وارد یک نبرد تعرفه‌ای کردن و مواضع متفاوتی رو با اروپا در پیش گرفتن. منظور من این هستش که هر چقدر که آقای ترامپ و آقای پوتین تلاش بکنن به یک نتایجی برسن، یک نیروی دیگه‌ای به خاطر اون تولیدات جانبی سیاست‌های خارجی آقای ترامپ داره به وجود میاد که اون نیرو تاثیرگذار خواهد بود و در نهایت من فکر میکنم که آمریکا و مواضع آمریکا رو تضعیف میکنه. به نظر میاد که پوتین لذت ببره از اینکه تغییراتی انجام بگیره بین مواضع مشترک اروپا و آمریکا. سپاسگزارم از حضور شما در برنامه آقای بابک شکرابی تحلیلگر سیاسی. سپاسگزارم. بله. از سوی اسماعیل بقایی سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی اعلام شده که عباس عراقچی وزیر خارجه جمهوری اسلامی در فاصله کوتاهی پیش از رایزنی‌های شنبه با آمریکایی‌ها به روسیه سفر خواهد کرد. سفری که بقایی مدعی شده از قبل برنامه‌ریزی شده بود، اما در جریان اون درباره موضوعات مختلف از جمله گفتگوهای احتمالی با آمریکا هم رایزنی‌هایی صورت خواهد گرفت. همین هفته فکر میکنم، البته این نکته که عرض میکنم یک سفر
از قبل برنامه‌ریزی شده هست. آقای دکتر عراقچی به مسکو خواهند داشت در اواخر همین هفته. تاکید می‌کنم یه سفر از قبل برنامه‌ریزی شده بود، ولی غالباً از این فرصت استفاده خواهد شد برای گفتگو در مورد آخرین تحولات مرتبط با گفتگوهای مسقط. همین امروز تصاویری از دیدار کاظم غریب‌آبادی، معاون حقوقی و بین‌المللی وزیر خارجه نظام که در مذاکرات عمان حضور داشته، با ورشنین واسیلوویچ، معاون وزیر امور خارجه روسیه منتشر شده. مکان این دیدار محل وزارت امور خارجه روسیه اعلام شد. برای بررسی بیشتر این خبر محمود ابطحی، تحلیلگر سیاسی، در اینجا همراه ما هستند. جناب ابطحی، با درود و سپاس از حضور شما در برنامه امروز. دقیقاً قبل از اینکه عباس عراقچی مقابل نمایندگان دولت ترامپ قرار بگیره به روسیه سفر میکنه، این نشان از چی داره؟ ببینید، خب جمهوری اسلامی به شدت منزوی است در فضای سیاسی بین‌المللی و خب این فشار بسیار سنگینی رو بهش وارد میکنه، مخصوصاً در تمام طول این 40 چند سال در واقع وجود جمهوری اسلامی چنین بوده، ولی اخیراً خیلی بیشتر هم شده. در این دوره اخیر ترامپ و خود رابطه جمهوری اسلامی با اروپا هم که الان قدری سردتر شده بر سر همون مکانیزم ماشه، خب بسیار منزوی‌تر از همه شده و این بیش از همیشه جمهوری اسلامی رو به آغوش روسیه فرو میبره که یک عضو دائمی شورای امنیت سازمان ملل هم هست. از اون سو روسیه هم به خاطر شرایط منطقه و وضعیت مطلوبی رو که در واقع روسیه طلب میکنه، همین وضعیت فعلی است تقریبا و میخواد نفوذ داشته باشه. یعنی میخواد تغییراتی اگر در ایران به وجود بیاد که وضعیت رو در منطقه تغییر بده و به نفع روسیه نباشه، روسیه میخواد که بتونه کنترل و نفوذش رو حفظ بکنه از طریق حضور در این گفتگوها. اگر خاطرتون باشه ابتدا اصلا پیشنهاد داده بودن که این گفتگوها با وساطت و از طریق روسیه انجام بشه که امریکا نپذیرفت. حالا این به طور غیر مستقیم خودشون رو در واقع در میان این گفتگوها قرار میدن از طریق اینکه جمهوری اسلامی میره میگن مشورت و در واقع میره گزارش میده که چه اتفاقی افتاد و به نوعی با این رابطه‌ای که وجود داره میشه گفت که دستورالعمل هم میگیره، ولی به اون معنا نیست که روسیه هم کار زیادی ازش ساخته باشه. جناب ابطحی، از نگاه شما اساساً در شرایط این روزها روسیه میان ایران و آمریکا چه نقشی رو میتونه بازی کنه؟ همونجوری که گفتم روسیه خب منافع ملی خودش رو در منطقه کاملاً در تضاد با منافع ملی امریکا میبینه. روسیه یک منطقه رو میخواد که جمهوری اسلامی که با تهدیدایی که برای کشورهای همسایه وجود داشته باشه، که جمهوری اسلامی ضعیف ولی مضر برای منطقه. امریکا میخواد منطقه به یک صلح و آرامشی برسه. لذا اینکه روسیه چه میتونه بکنه، چه نقشی میتونه داشته باشه، یک مسئله دیگه است با توجه به شرایطی که خودش داره و رابطه‌ای که خودش الان با امریکا بر سر اوکراین داره و فشارهایی که بر روی خودش هست. ولی هر آنچه که میخواد، اگر بخوایم اطلاقاً خواستش مد نظر قرار بدیم، در تضاد با امریکاست، در تضاد با منافع ملی ایران هست، چون که بالاخره روسیه به صورت طبیعی رقیب ما هم هست. یعنی اونها صادرکننده انرژی، نفت، گاز هستن و اینها همون دارایی‌های ما هم هست. اگر نقشی بتونه ایفا بکنه قطعاً میتونه به ضرر ملت ایران باشه و در جهت حمایت از جمهوری اسلامی. ولی من واقعا نمیدونم که این نقش چقدر میتونه بزرگ باشه. فکر نمی کنم خیلی جایی داشته باشه برای اینکه بخواد نقش عمده‌ای رو بازی بکنه. یک خبری آمده همین الان که دونالد ترامپ اعلام کرده که ایران میبایستی که از مفهوم سلاح هسته‌ای دست برداره و اونها نباید سلاح هسته‌ای داشته باشن. فکر میکنن دارن در واقع ما رو بازی میدن چون عادت کردن با آدم‌های احمق در این کشور طرف باشن. من میخواستم این پرسش رو از شما جناب ابطحی بپرسم که نظر شما درباره این اظهار نظر دونالد ترامپ چه هست؟ خب مشخصه که احتمالاً تیم ترامپ فریب نخورده دیگه، چون از اول تحلیل‌ها بر این بود که جمهوری اسلامی داره اتلاف وقت میکنه و از این شرایط میخواد فقط استفاده بکنه برای اینکه
اون حملات نظامی رو که فکر میکنه تا جایی که میتونه به عقب بندازه و این قضیه رو به اصطلاح کش بده تا جایی که ممکن هست براش، برای اینکه به اون اهداف خودش برسه. چون اینکه جمهوری اسلامی هیچ وقت شفاف نبوده در واقع انگیزه اصلیش برای انرژی هسته‌ای برای دنیا تقریبا الان دیگه روشن شده. برای ما که بالاخره ناظر هستی معلوم بوده هزینه هایی که کرده اصلا در واقع اون توجیه اقتصادی رو نداره با دستاوردهایی که داشته، الا اینکه فقط بخواد بره به سمت سلاح هستی. و به نظر میاد که این اظهار نظر دونالد ترامپ داره نشون میده که اینها هم متوجه شدن و شاید فریب نخورن. میتونه در واقع یک تاکتیک نگوشیشن هم باشه، یک تاکتیک برای مذاکره هم باشه، ولی باید بیشتر بمونیم صبر کنیم ببینیم که چه اتفاقی میفته تا روز شنبه. آقای محمود ابطحی، تحلیلگر سیاسی، سپاسگزاریم از حضور شما در برنامه امشب. اما همزمان با اظهار نظرهای مقامات جمهوری اسلامی و آمریکایی درباره روند مذاکرات، بررسی خبرگزاری‌های حکومتی حکایت از درگیری و شکاف بی سابقه در طیف نزدیک به خامنه‌ای درباره تصمیم او به انجام این مذاکرات داره. این منازعات حالا حتی در سطح نمایندگان خامنه‌ای و نزدیکان به او در ارگان‌های مختلف هم دیده میشه. نماینده ولی فقیه در نیروهای قدس، شاخه خارجی سپاه پاسداران که کارش از جمله پشتیبانی نیروهای نیابتی حکومت اسلامی در منطقه است، از مذاکرات جاری با آمریکا ابراز خرسندی کرده و گفته اگه اونها معقول و منطقی برخورد کنن ممکنه به نتیجه خوبی برسه. لازم به یادآوریه که فرمانده پیشین نیروهای قدس سپاه پاسداران قاسم سلیمانی بود که در دوران اولین ریاست جمهوری دونالد ترامپ به وسیله نیروهای آمریکایی در عراق کشته شد. اظهارات نماینده خامنه‌ای در نیروهای قدس سپاه در حالیه که روزنامه کیهان ارگان خبری علی خامنه‌ای در مطلبی با عنوان ملاحظاتی چند درباره مذاکرات عمان از مذاکره با قاتل قاسم سلیمانی به شدت انتقاد کرده و نوشته توافق با چنین شخصیت آشفته، متوهم، خودشیفته و در عین حال سست عنصر و ضعیفی از بنیان سست و نامعتبره. این ارگان خبری علی خامنه‌ای در همین مطلب استدلال کرده که چون آمریکا بمب اتمی داره، جمهوری اسلامی هم باید بمب اتمی تولید کنه. این موضع‌گیری در حالیه که 2 روز پیش حسین شریعت مداری، مدیر مسئول روزنامه کیهان که مستقیما توسط خامنه‌ای انتخاب میشه، گفته بود این مذاکرات با اطلاع و اشراف حضرت آقا انجام میشه. او گفته بود اگه خامنه‌ای موافق نبود از انجامش جلوگیری میکرد. اما سرات نیوز از خبرگزاری‌های اصولگرا مدعی شده خامنه‌ای زیر فشار آن دسته که اونها رو محبان مذاکره خونده تن به مذاکره با آمریکا داده. رجا نیوز خبرگزاری انصار حزب الله هم در مطلبی مشابه به هر دو طیف اصولگرا و اصلاح طلب درون حکومتی تاخته و آنها رو متهم به دروغگویی درباره نقش خامنه‌ای در انجام این مذاکرات تحقیرآمیز دونسته. این خبرگزاری که خود رو صدای انقلابی‌ها میدونه نوشته همونطور که ادعای این که برجام تصمیم نظام دروغ بود، چنین ادعایی درباره این دور از مذاکرات با آمریکا هم دروغه. منظور رجا نیوز از نظام خامنه‌ای، اما در نقطه مقابل این نزاع در طیف ذوب شدگان ولایت، پایگاه‌های خبری نزدیک به طیف امیدوار به این مذاکرات دست به مبالغه درباره دستاوردهای احتمالی این دیدارها زدن. خبر آنلاین خبرگزاری نزدیک به علی لاریجانی در مطلبی حیرت آور به تحلیل سرمایه‌گذاری 1000 میلیارد دلاری آمریکا در ایران در صورت توافق پرداخته. این خبرگزاری با اشاره به وضع اسفبار اقتصاد ایران زیر سایه جمهوری اسلامی مدعی شده سرمایه‌گذاری آمریکا اتفاقیه که میتونه تغییر معادلات در اقتصاد ایران رو سبب بشه. خبر آنلاین در مطلب مفصل خودش پیشنهاد داده این 1000 میلیارد دلار صرف ترمیم زیرساخت‌های نفت و گاز ایران بشه. سایر خبرگزاری‌های نزدیک به اصلاح طلبان درون حکومتی و دولت پزشکیان هم ادعاهای مشابهی کردند که باعث انتقاد رسانه‌های سپاه پاسداران شده. این رسانه‌ها با ابراز نگرانی از اون چه توهم فروشی خوندند نسبت به احتمال وقوع اعتراضات ضد حکومتی ابراز نگرانی کردند. خبرگزاری حکومتی تصنیم، ارگان خبری سپاه پاسداران، در مطلبی با عنوان توهم فروشی نکنید
به این ادعا پرداخته که تصنیم با اشاره به موج جعلی خبرهای خوب مرتبط با مذاکرات به طور ضمنی کاهش قیمت ارز و طلا رو موقتی دونست و نوشت نتیجه این رویکرد ناامیدی عمومی، افزایش بی‌اعتمادی و حتی جهش قیمت‌ها در بازارهایی مثل ارز و طلا خواهد بود. تصنیم نسبت به بالا رفتن سطح توقع عمومی و امکان افزایش نارضایتی‌ها و اعتراضات عمومی هشدار داد و نوشت به ویژه در شرایط فعلی که کشور با مشکلات اقتصادی و اجتماعی متعددی مواجهه میتونه به تشدید نارضایتی‌ها و حتی اعتراضات منجر بشه. اما ما پیش از اون که در خدمت آقای نجات بهرامی روزنامه‌نگار و تحلیلگر باشیم، یک خبری آمده که لحظاتی قبل دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا در گفتگو با خبرنگاران در کاخ سفید گفته که جمهوری اسلامی به طور کلی میبایستی که قید سلاح اتمی رو بزنه. ترامپ گفته جمهوری اسلامی نمیتونه سلاح هسته‌ای داشته باشه و من فکر میکنم ترامپ گفته اونها دارند با ما راه میان به خاطر اینکه تا پیش از این اونها با افراد احمق در این کشور روبرو بودند. جناب بهرامی سپاس از اینکه دعوت ما رو پذیرفتین. ابتدا من میخواستم پیرامون این اظهار نظر دقایق پیش دونالد ترامپ از شما سوال بپرسم. این منظورش از افراد احمق اشاره به کی داره؟ درود بر شما و بینندگان برنامه. واقعیت اینه که این خبر فوری که الان اعلام کردید خب یک مسئله‌ایه که برای ایرانی‌ها، برای اپوزیسیون ایرانی، برای مردم ایرانی که جملات آشنا اما ناامید کننده‌ای هست. یعنی این رو به صراحت باید عنوان کرد. این که تأکید میکنه جمهوری اسلامی باید برای همیشه قید سلاح هسته‌ای رو بزنه و این رو مبنای مذاکرات قرار بده. خب این چیزی هستش که مورد نظر جمهوری اسلامی و خامنه‌ای هم هست و اونها پیشاپیش گفتن که اصولا ما سلاح هسته‌ای نداریم و نخواهیم داشت مگر اینکه حالا بعداً دکترین هسته‌ایمون رو تغییر بدیم. یعنی سطح خواسته ها و انتظارات و توقعات دولت امریکا رو بسیار بسیار پایین آورده. اینکه حتی غنیسازی رو به صورت کامل جمع نکنن. مثلا همون چیزی که در برجام هم امضا شد بسیار حتی فراتر از چیزهایی هستش که دونالد ترامپ و نماینده ویژه امریکا در خاورمیانه در همین یکی دو هفته دنبالش بودن. این مسئله‌ای که به نظر من حالا چیزی فراتر از این نیست. جناب بهرامی، از همین اصطلاح توهم فروشی که بهش اشاره کردیم شروع بکنیم. در مبالغه طیف نزدیک به پزشکیان خب در واقع تردیدی درش نیست، اما سپاه الان نگران چیه؟ این گزارش‌ها خیلی مهم بود و نشون داد که خب اتفاقاتی که ما بعد از امضای برجام در 2015 شاهد بودیم در بین جناح‌های حکومت، مجدداً اون کشمکش‌ها داره زنده میشه و خب یک وضعیت جدی به خودش میگیره. اما به طور مشخص سپاه و طیف اصولگران نگران این هستند که اولا اگر ماحصل این مذاکرات جدید آزاد شدن پولهای بلوکه شده ولو به صورت کم باشه، برداشته شدن تحریم‌ها و مقداری پر شدن جیب حکومت باشه، این رسانه‌های اصلاح طلب، این اطرافیان پزشکیان پیشاپیش این رو به اصطلاح پیشخور نکنن. یعنی این رو در حقیقت انتظارات و توقعات مردم رو بالا نبرن، چرا که اون پولها یک جاهای مهمتری از نظر جمهوری اسلامی و شخص رهبر در انتظارش است، مثل پولهایی که بعد از برجام به دست جمهوری اسلامی رسید و خب سر از جاهای دیگه، سر از حزب الله و یمن و جاهای دیگه در آورد. اینه که اینها از پیشاپیش میخوان اولا اون پولها رو تکلیفش رو یکسره کنن و به سمت و سویی که خب خود خامنه‌ای میخواد سوقش بدن و ثانیاً نگران این هستن که یک موج روانی و احساسی درست بشه مثل همون سالهای برجام که ما دیدیم. مثلا بعد از امضای برجام عده زیادی از مردم ریختن توی خیابون تحت تاثیر اون تبلیغات و بوق زدن، شادمانی کردن. این جریان و این اتفاق ممکنه اگر تکرار بشه، طیف سپاه نگرانه که یک احیای نیروهای تندرو و به اصطلاح خودشون افراطی‌های اصلاح طلب منجر بشه، اینو سرمایه اجتماعی کسب کنن و باز هم برای نظام، برای جمهوری اسلامی دردسر ایجاد کنن. به نظر من این دو عامل نگران کرده رسانه‌های مثل تصنیم رو و این گزارش رو. البته من این رو هم اشاره کنم که حالا بخشایی از این گزارش خب کاملا درست بود، این که مثلا اینا در حقیقت استاندارد دوگانه دارن. یه زمانی عبدالملکی از طیف اصولگرا میگفت
100 میلیارد قطر میخواد سرمایه گذاری کنه در ایران، اینها خیلی مسخرش کردن و البته اون هم حرف واقعا مهملی بود به نظر من. و الان خودشون از 2500 میلیارد صحبت میکنن که اصولا ما در ایران قوانین سرمایه گذاری جوریه که شهروند خودمون هم یک بیزینس کوچیک بخواد راه بندازه چند سال باید دوندگی کنه. چطور امریکا یه دفعه انقدر پول رو بیاره و ایران سرمایه گذاری کنه؟ این نکته هم اتفاقا چیزی هستش که تناقضات اصلاح طلبها رو نشون داده بود و به نظر من درست بود. این در واقع باز برای همین توهم فروشی تا چند روزه میتونه روی افکار عمومی اثر بذاره و جامعه رو امیدوار بکنه اونطور که جمهوری اسلامی میخواد؟ اگر سیر مذاکرات مثلا مثل دوره روحانی بود، اینکه مقامات بلندپایه جمهوری اسلامی و امریکا با هم دست بدن جلوی دوربین‌ها ظاهر بشن، خب واقعیتش ما یک چیزی داریم به نام بازارهای مالی که این اثر خودش رو میگیره از این وضعیت و از این جو و ممکنه خب این مسئله به افکار عمومی هم و بخشی از افکار عمومی لااقل منتقل بشه. اما همونطور که عرض کردم یک تجربه گرانبها و بزرگ مقابل چشم مردم هست و اون هم برجامه. در زمانی که برجام امضا شد خب اون هیجانات و وعده ها و شور و شوخ‌ها خیلی خیلی بیشتر از الان بود و طیف بیشتری از مردم همچنان به اصلاح جمهوری اسلامی یا تغییر ریل کلان جمهوری اسلامی امیدوار بودن. اما الان تجربه برجام جلوی چشم مردم هست. بعد از اون اتفاق خیزش‌های متعددی علیه جمهوری اسلامی شکل گرفته و مخصوصا اینکه اینها میدونن اگر توافق اندکی هم صورت بگیره پولی عاید مردم ایران و سفره‌های مردم ایران نمیشه و در نتیجه به نظر من در سطح افکار عمومی خیلی اهمیتی نداره و خیلی تأثیری نخواهد گذاشت این جو روانی که اینها در تحت عنوان توهم فروشی حالا ازش یاد شده. جناب بهرامی، این شکاف عمیقی که بین طیف نزدیک به خامنه‌ای هست رو اینو چطور تحلیل میکنه؟ آیا این شکاف در صورت دستیابی به توافق عمیق‌تر نمیشه به باور شما؟ کاملا درسته. این شکاف رو خب من عرض کردم این که یک طیف دنبال این هستش که از این فضا استفاده کنه و ساختار خودش رو، سازماندهی خودش رو دوباره احیا کنه. طیف اصلاح طلب که اصولا محو شدن در سپهر سیاسی ایران، خب در انتخابات گذشته در سیرک انتخابات دنبال این بودن که با پزشکیان خودشون رو احیا کنن، نتونستن. الان این یک فرصت خوبیه برای اینها که احیا کنن. طیف مقابل هم دنبال اینه که به قول خامنه‌ای معیشت و سفره مردم رو به مذاکره پیوند نده. این جمله کلیدی خامنه‌ای که اصولگراها مدام تکرار میکنن. مشخصی سفره مردم اگر به مذاکرات به این حساسی گره نخوره، به فقط اون شعارهای سال خامنه‌ای باید گره بخوره. این دو تا طیفن با دو تا خواسته کاملا متضاد و متفاوت و به نظر من اگر مقداری دستاورد حاصل بشه سر همون دستاورد اندک مذاکرات اینها بیشتر از قبل به جون هم میفتن و خیلی علیه هم دیگه سنگربندی میکنن. سپاسگزارم از حضور شما آقای نجات بهرامی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی. متشکرم. بله آنایتا، نوبت میرسه به بخش گزارشگر و ویدیوهای زیادی که به دست ما رسیده. برای شروع گزارشگر، دوراهی برق خانگی یا برق صنایع روی میز مسئولان، این یکی از موضوعات روز امروز بوده. با شروع زود هنگام خاموشی ها بعد از پایان تعطیلات نوروزی در فروردین ماه، بحران کمبود برق یه بار دیگه به دغدغه اصلی صنایع و مسئولان تبدیل شده. این در حالیه که یکی از مسئولان اتاق بازرگانی تهران خبر از این داده که بعضی از کارخونه ها فقط با 40% ظرفیت فعالیت میکنن و در صورت ادامه قطعی‌ها احتمال بروز بحران گسترده در صنایع وجود داره. کارشناسان تأکید دارن که دولت در دوراهی حساسی قرار گرفته. قطعی برق خانگی میتونه منجر به اعتراضات گسترده مردمی بشه و قطعی برق صنایع هم به معنی ورشکستگی بنگاه‌های تولیدی و بحرانی شدن اشتغال خواهد شد. ویدیوهای زیادی داریم از در واقع خاموشی ها که دو نمونه از اون رو برای شما در رابطه با در واقع کسب و کار انتخاب کردیم. رفتن برق در بازار ابوذر غفاری بدون هماهنگی اداره برق، اسیر شدن تمام مغازه‌دارها، به تعطیلی کشانده شده. اداره برق بازار را به تعطیلی کشاند بدون هماهنگی.
24 فروردین برای مشتری گوش چرخ می‌کردیم، وسط کار برق رفت. واقعا این چه وضعیتیه که برای ما درست کردید؟ شنبه میایم صبح کرکره نمیره بالا، یک شنبه میایم دم ظهر مشتری میاد برق نیست. شما تصور کن تو این وضعیت پارکینگ بلدشو مردم الان تمام در واقع خیلی از پارکینگ های منازل برقی هست و حبس میشن مردم. فرض کنین بیمار داشته باشین، قرار ملاقاتی داشته باشه، آدم توی بخواد آسانسور میمونی، در پارکینگ باز که... نمیشه. اصلا در همه شما خب برق دیگه تو دور عصر حجر زندگی نمی‌کنه. البته ایران در واقع یه جوری تبدیل شده به عصر حجر، یعنی همه چیز به اصطلاح غیر قابل کنترل شده توی این کشور. در رابطه با بحران قطعی برق، دیروز ویدیویی توی شبکه‌های اجتماعی دست به دست میشد از دانش آموزانی که در شهر لامرد به دلیل قطعی برق به اداره برق رفتن و اعتراض میکنن. شهروند خبرنگار بعدی ما اشاره داره به این موضوع، تشکر میکنه از معلمانی که در واقع چنین دانش آموزانی رو پرورش دادن. این گزارش رو با هم میبینیم. درود و وقت بخیر. این روزها در شبکه‌های مجازی و رسانه‌ها یه ویدئویی داره پخش میشه از دانش آموزانی که در شهر لامرد به خاطر گرمای هوا برق مدرسه‌شون قطع شده و اومدن داخل اداره برق و اعتراض میکنن نسبت به قطعی برق در مدرسه خودشون و شهر خودشون. اگه این اتفاق در یک کشور دموکرات و آزاد مثل سوئیس، نروژ، دانمارک و دیگه کشورهای دیگه اتفاق میافتاد، بدون شک تقدیر و تشکر میشد از اون مدیر مدرسه و معلم بزرگواری که قشری رو تربیت کرده که به دنبال خواسته های خودشون مطالبه گری میکنن و حق خودشون رو فریاد میزنن به هر شکل ممکن. درود به شرف این معلم که این چنین قشر و دانش آموزانی تربیت کرده که به این حد مطالبه گر هستن که به خاطر حق و حقوق خودشون این چنین داخل اداره برق جمع شدن و فریاد اینو میزنن که ما به دنبال حق و حقوق و مطالبات خودمون هستیم. با سپاس. من اینقدر محو فضایی که شب گزارش کرد نظرشون رو ثبت کردن درش قرار گرفته بودم که اصلا یه بار دیگه میبایست گوش کنم ببینم چی گفتن. منظره‌ای که داشتید میدیدید از ایران ما بله، بوده. اون بابونه ها، اون سبزی تازه نوبهار و اون تک شقایقی که در اومده بود توی دشت. اگه شما دقت کرده باشید، من معمولا بی اختیار وقتی گزارش شروع میشه میگم بخش شیرین گزارش. یکی از شیرین نمیدونم گزارش معمولا خب موضوعات تلخی هستن، ولی یکی از شیرینی هاش این هستش که اون در واقع اتمسفری که فیلم برداری میکنن گزارش کردن ما اون حس نزدیکی رو میده و یه شیرینی خاصی رو بهش اضافه میکنه. در هر صورت و اما امروز عده‌ای از نانوایان در پایتخت در اعتراض به نرخ ناعادلانه آرد مقابل استانداری تهران دست به تجمعی اعتراضی زدن. اونها دست‌نوشته‌ای در دست داشتن با این مضمون: مردم رو نسبت به نانوا بدبین نکنید، ما هم جزئی از این جامعه هستیم. گزارش کوتاهی داریم از این تجمع که با هم می‌بینیم. نونوایی محترم جلوی استانداری تهران، تجمع برای نرخ عادلانه. خب یکی بنرها رو بگیرم. ضرری که نانواها متحمل میشن به خاطر قطع برق بسیار قابل توجه هست. دقیقاً. و فکر کنید خمیری که آماده هست عمل نمیاد، بعد اصلا باید بریزن دور. ما خودمون ویدیو داشتیم از گزارشگر به خاطر قطعی برق مرتب دریافت میکنیم برای یه روزی که میخواستن نان ارائه بدن به مشتری مجبور میشن بریزن دور. آنایتا تقریبا خیلی از روزها ما ویدیوهای مشابه رو دریافت میکنیم، ولی به خاطر اینکه تکراری نشه سوژه هر روز، خب ما ناچار میشیم یه مقدارش رو در واقع پخش نکنیم، ولی همیشه داریم این رو. تازه اینها اعتراضشون برای برق نبوده، میگفتن اصلا قیمت نان و مثل اینکه قیمت آردی که دریافت میکنن میگفتن عادلانه نیست. بعد از بحران سیب زمینی طی ماه‌های گذشته که همراه بوده با کمبود و گرانی بی سابقه این محصول، حالا نوبت به پیاز رسیده که چوب نبود مدیریت در ایران رو بخوره. البته داستان پیاز دقیقاً برعکس سیب زمینی شده، چون بر اساس ویدیوهایی که به بخش گزارشگر رسیده این روزها بار پیاز کشاورزان بدون مشتری روی دستشون مونده و این موضوع باعث شده که کشاورزان پیاز که اینقدر هم زحمت میکشن یا محصولاتشون رو دور بریزن یا خوراک دامها بکنن. دو ویدیو داریم در همین رابطه که با هم میبینیم.
پیازی که هیچ وقت به مصرف نمیرسه و خوراک دام و بستر میشه. امیدوارم که مسئولین این کشور هر چه سریعتر یه فکری به حال این تولید کننده‌های این کشور بکنن که دیگه کشاورز جونی برای ادامه دادن نداره. 24/1404 اینم از نتیجه زحمات یک سال کشاورز که باید خوراک دام بشه. بالای 70 تا ماشین ما پیاز نمونه داریم که متاسفانه به دلیل نبود بازار باید خوراک دام و متاسفانه این هم که کشاورزی که تمام دار و ندار و مالش ها کرده الان باید بشه. خبرنگار بعدی ما از واحد پول ملی کشور ایران میگه که به چه شکل ارزشش رو کاملا از دست داده و تبدیل به کاغذ پاره هایی شده که در گوشه و کنار خیابون رها شده. به دنبال این گزارش ویدیوهای دیگه‌ای میبینید از فقر و زباله‌گردی کودکان و چند مورد دیگه از نکته هایی که نظر شما رو به خودش جلب کرده بود. با هم میبینیم. یادتونه محسن رضایی میخواست ریالو با ارزش ترین پول دنیا کنه؟ اینم از ارزش پول ملی. با ترامپ توافق کنید که من مطمئنم توافق نمیشه. ارزش پول ملی رو میخواید چیکار کنید؟ آخونده آخراتونه باید برید. آخراتونه. حال و روز یک کشور رو از ارزش پولش میشه فهمید. این ارزش پوله. همه جا هست البته ها. داشتم میدون تروار میومدن تا بچه دیدم ساعت 6 صبح دارن زایات جمع میکنن. تو سنی هم ندارم فکر میکنم 6-7 سال باشه. چیه؟ رضا. استی چی همو؟ چی کار میکنه همو؟ زاید چی کار میکنه؟ میدون تروار میو جمع میکنه. چند سال تمو؟ تو چند سالته؟ قربونت شما. تصویر و مجسمه منحوس نواب صفوی تروریست معروف است. حال اینجا رو شما ببینید مقام معظم رهبری اذعان میکنن با این صحبتاشون که اولین جرقه‌های انگیزش انقلابی اسلامی به وسیله نواب در ایشون به وجود اومده. یعنی افتخار میکنن به این که عقبشون علاوه بر اینکه غیر ایرانیه تروریست هم هست و چنین آدم‌هایی سردمدار مملکت ما هستن متاسفانه. اون وقت من و تو ایرانی انتظار داریم اینا دلشون به حال ما بسوزه، دلشون به حال منافع ملیمون بسوزه. ایرانی خرد پیشه کن برای آزادی مملکتت، برای افتخار مملکتت خرد پیشه. این گزارش برای گزارشگر من و تو. سلام خدمت گزارشگر خوب من و تو. اینجا مسابقات شمشیربازی نیستش، اینجا شبکه 3 تلویزیون ملیه که همچین برنامه‌ای رو برای شادی و سرگرمی مردم تدارک دیده. در مورد مذاکرات بین جمهوری اسلامی و آمریکا که روز شنبه آغاز شد ویدیوهای زیادی دریافت کردیم از شهروند تحلیلگران من و تو که فقط 2 نمونه از اونها رو براتون انتخاب کردیم. درود بر شما. خطاب به هموطنایی که 45 سال پیش تصمیم گرفتن که خودشون و کل مردمشون رو آسمانی کنن. ما 45 سال خفه خون گرفتیم و لال شدیم که به اینجا برسیم که تازه بعد از 4 دهه قراره که توافق کنن که هیچ توافقی نخواهد شد. حالا اگر قرار باشه به همین ساز برقصید 45 سال دیگه هم در نوبت خواهید بود. دوستان خوب شبکه من و تو، این داستان توافق کردن و توافق نکردن جمهوری اسلامی و امریکا یه 2 تا درسی رو داره به ما میده. آدم وقتی یه کشوری مثل عمان نگاه میکنه دقیقاً برای خودش شده سوئیس خاورمیانه. ایران واسه خودش داره، با آمریکا دوستی داره، با اسرائیل دوستی داره، با انگلیس دوستی داره، با تمام کشورهای دنیا همه سر دوستی داره. همین کشور داشت از هم سال 51 بود 52 بود داشت از هم میپاچید که اعلیحضرت رفت براشون ظرف 2 روز جمع و جورش کرد، سرکوبش کرد، اون شورشگرا رو نشوندشون سر جا رو، مملکت رو آروم داد دست سلطان قابوس. و از اون موقع اون کشور چه سلطان قابوس خدا بیامرز چه اینی که برادرزاده شده شیخ جدید خودشون مدیون ما ایرانی میدونن و هنوزم ببخشید اون کشور وسعتش به قد یک استان ما نیست. ولی نگاه کن شما پولش چقدر قوی شده، استانداردش زندگی رو برده بالا، شهرونداشو راضی نگه داشته، سیاست خارجیش درسته. آیا نمیشه مثل سوئیس بود
از این سوئیس نمیشه درس گرفت؟ چرا اون هیچ کی بهش دور نمیگه؟ چرا اون براش کسی تحریم نداره؟ چون یه سیاست بازی دارن، سیاست کثیفی ندارن، رو بازی میکنن. امیدوارم که پخش کنید. مرسی از شما. بله مرسی که گزارشتون برامون ارسال کردید و ما هم که پخشش کردیم. آنیتا، طی چند ماه اخیر ویدیوهای زیادی دریافت میکنیم از پارک چیتگر تهران و گزارشگران شهروندانی که واقعا نگران هستن در مورد خشک شدن درختایی که پوستشون نصفه کنده شده یا قطع شدن یا آب بهشون داده نشده و ابراز نگرانی میکنن، برامون ویدیو میفرستن. ما هم سعی میکنیم در لابلای گزارش‌ها بعضی از روزها اینا رو پخش میکنیم. گفتم نمیخوام تکراری باشه ولی ویدیو داریم خیلی زیاد دریافت میکنیم. امروز باز 2 مورد داشتیم از چیتگر و 1 مورد از شهر شیراز که خبر میدونن از قطع کردن درختان و خشک شدن و بی‌مسئولیتی مدیران در واقع شهرداری. کیلو میگیرم با شبکه منوتو. همونطور که میبینید درختای پارک چیتگر رو کلا دارن قطع میکنن. به هر کی هم میگیم هیچ کس پاسخگو نیست. تو رو خدا تنها میراثی تقریبا میشه گفتش مونده سمت قطع. اینم دارن نابود میکنن. خواهش میکنم پیگیری کنن. خدمت گزارشگر خوب منوتو، اینجا پارک جنگلی چیتگر. همینطور که میبینید چند تا در میون این درختای کاج چندین ساله رو پوستشو کندن که خوش بشه و بعدش هم جنگل چیتگرم بکنن مثل بقیه جاها بیابون کبیر. اینو میگیرم برای گزارشگر خوب منوتو. با سلام خدمت گزارشگر منوتو. این زیر دوربین راهنمایی قطع کردن درختان خنثار در شهر شیراز بار آزادی. گزارشگر بعدی ما از ایرانیان داخل کشور درخواست داره تا از اقوام و آشنایانشون در خارج از کشور درخواست کنن که به یوتیوب منوتو جوین کنن و با حمایتشون بقای شبکه منوتو رو تضمین کنن. ببینیم. برای گزارشگر منوتو بچهای منوتو میگیرم 3 تا نکته خیلی کوتاه بگم خدمتتون ولی مهم از نظر خودم. من میخواستم با کسایی که توی ایران هستن خواهشن اگر ممکنه دوستان آشنایان فک و فامیل خارج نشینتون، بالاخره هر کسی 1-2 نفر خارج نشین داره، اینا رو خبر بدید و ترغیب کنید که به منوتو جوین بشن. 1 2 اینکه کسایی که همین الان جوین شدن لطف کنید اگه بتونید سوپر فن بشید عالی میشه. بالاخره میخوایم منوتو رو نگه داریم دیگه هر جور شده. کسایی که گزارش میگیرن بالاخره ما الان میدونیم چیو نمیخوایم ولی معلوم کنیم که چیو میخوایم. به قول امیرخان طاهری پرچما رو از جیبمون در بیاریم و آخرش معلوم کنیم کدوم بری هستیم. خیلی عالی میشه. ممنون همتون میشم اگر این جاوید شاه یا جاوید خاندان ایرانساز پهلوی رو بگید. قربون شما پاینده ایران. جاوید شاه، جاوید خاندان ایرانساز پهلوی. بله ایشون درخواست کردن که گزارشگران ما خاندان پهلوی رو فراموش نکنن که باید خدمت ایشون بگم شهروند خبرنگاران منوتو روزی نیست که ویدیوهایی در حمایت از خاندان پهلوی برامون ارسال نکنن، اما به دلیل حجم بالای ویدیوها پخش همه این ویدیوها به صورت روزانه ممکن نیست. اما برای حسن ختام برنامه امشب 2 گزارش براتون انتخاب کردیم از ایرانیانی که میگن جاوید شاه. بلوار کازینوی قیامسر، واقعا روحت شاد رضا شاه بزرگ، کسی که به این مملکت آبرو و اعتبار داد. در کازینوی زیبا و قشنگ و به یاد موندنی. روحت شاد. این زباله ها مال من نیست ولی برای شادی روح محمد رضا شاه تمام این زباله ها رو جمع کنم. جاوید شاه جانم به فدای پادشاه آینده ایرانم. فقط قبل از این که ما خداحافظی کنیم من این رو از گزارشگران خواهش کنم که لطفاً اگه براتون ممکن هست جایی هستید که مشکلی ایجاد نمی‌کنه موبایلتون رو به صورت افقی نگه دارید، چون از نظر کیفیت تصویری همونجوری که می‌بینید خیلی بهتر خواهد بود. و اگه دوست دارید ویدیوتون رو برامون ارسال کنید لطفاً به شماره که در زیر صفحه می‌بینید 2044 75 90 899 999 که شماره واتساپ و تلگرام گزارشگر هست میتونید ویدیوهاتون رو ارسال کنید. سپاسگزاریم از اینکه تا این لحظه همراه ما بودید. بدون هیچ درنگی میریم سمت دیگر استودیو، جایی که شیدا، علی همدانی و امیرعلی منتظر شما هستن.
بله خیلی خوش برگشتیم قشنگ ریلکس کردون رفتم. آره خیلی ریلکس بودیم اصلا بهار رفتم که رفتم. آره علی دو روزی که تو اون هاب بغلی بودی، دو هاب بغلی بودی، هاب شماره 2 فکر نکن که حواسم بده. الان تینا هم اینجا ول کرده رفته اون هابه دیگه، داره بین هابات چند به شما که بعد نگذره اختلاف نه خوب ولی خب دیگه شما مان اینجایی دیگه، شما از شروع اینجا بودی، ما اینجا باید اینو بگیم. الان برگشت. آره بعد می‌دیدی من یه بار اونجا یک بار دو بار اونجا نشستم، ببین رفته بود تو اوج دیگه نمی اومد پایین. این صندلی است، این صندلی است. آره ولی تلفن‌های زیادی داشتین در رابطه با این که خیلی‌ها میگفتن که تغییری اگرم بخواد در ایران ایجاد بشه، تغییریه که خارجی‌ها باید انجامش بدن، یعنی مثلا همونجوری که آخوندا رو آوردن خودشون هم آخوندا رو میبرن. چه طرح چی آره و اینو من خیلی در اطرافیان خودم هم دیدم، توی دوست آشنا هم دیدم، مثلا وقتایی که مثلا توی گروهی هست که یه بحثی پیش میاد همه میگن بابا تو هم دلت خوشه از ما چه انتظاری داری، اینا تا انگلیس و آمریکا و اینا اونا نخوان اینا نمیرن. ما به این فکرم که خوبه این طرف هم ما در موردش صحبت بکنیم، نظرات خودمون این که مردم چه نقشی در واقع میتونن داشته باشن. به نظر شما کار انگلیسی هست؟ از امیرعلی شروع کنم. آره. کار خارجی ها، انگلیسی ها. ببین خارجی ها یعنی خودشون آوردن خودشون میبرن. دنیا اومدی به حال وقتی که توی اون جو زندگی میکنی، تو اون فرهنگ زندگی میکنی، ناخواسته این تو ذهن تو هم یه جوری میشینه. حتی اگرم بخوای خودت اون برداشت خودتو بگی، ولی یک جای یه چیزی شک برات میندازه که نکنه واقعا اینا نمیخوان. و وقتی مثلا من خودم نشستم و دارم فکر میکنم، میگم که خب نه، ما خودمون چون هممون حالا یا تعداد زیادمون داریم همیشه فکر میکنیم که تا اونا نخوان نمیشه، یهو تعداد که زیاد بشه خب مسلما اتفاق نمیفته، میدونی. ولی اگه مثلا یه تعداد مثلا چه میدونم زیادی شروع بکنم و بگن نه من به اون خارجی کار ندارم، خودم میخوام که عوضش کنم، اون موقع فکر هممون که یک شکل بشه درست میشه. ولی وقتی هممون فکر بکنیم که خب تا این نخواد نمیشه، خب من نشستم دیگه در مورد این فعاله حرف میزنیم. شیدا تو چی؟ ببین من فکر میکنم که خب کشورهای غربی حالا یه جایی مثل انگلیس همیشه استعمارگر بوده و بهش شرقیان بودن، چین، روسیه. آره ولی خب ید طولاتری داره انگلیس نسبت به اونها و به نظر من منافع کشور خودشون رو در نظر میگیرن و زمانی که ببینن مردم ایران میخوان تغییر را ایجاد بدن و در راستای اون تغییر میرن، برنامه درست حسابی دارن، چشمانداز روشنی از اون تغییری که میخوان دارن، مسلما اگه منافعشون رو توی اون تغییر ببینن حتما کمک خواهد. آخوندا رو انگلیسی آوردن؟ من اینجوری فکر نمی‌کنم. نه تو به این سوال من فکر کن. من میخوام هموطنان انگلیسی آوردن. آره ولی چون ببین آخه چیزی که همیشه همه مردم ایران میگن، همیشه میگن که آخوندا انگلیسی. آره اینا یه چیزی با هم نگاه کنیم. یه چیزی با هم نگاه کنیم. بدبختا وقتی من میگم از مکر و حیله این روباه پیر، این انگلیس مکار غافل نشین، به من میخندی. یه خود حالا مل کنین او تا این آقایانا حرف شما حالیشان بشه. به وحدانیت خدا قسم آقا دروغ چرا تا قبل اگه ما جای هیتلر بودیم آقا رو میبردیم ور دست خودمان که مچ این انگلیسی ها رو برامون واک کنن. ما به عمرمون همچی بیناموسی نیده بودیم که یه سرجم تو بفرستن جای رئیس کل انگلیسی ها غالب کنن. تعمد داشتن پیش آمده برای من هیچ تعجبی نداره. ما از این چیزا زیاد دیدیم. ناپولون هم بعد از جنگ واترلو فریب انگلیسا رو خورد، استعفا داد، سرنوشت خودشو به دست اونا سپرد، به اون وعده ها دادن. بفرمایید. کار انگلیسی هست. ولی واقعا این یعنی همین دیگه تو ذهنت هی نشسته، هی از بچگی و وقتی که وقتی به جوکم هی گفته میشه ناخواسته میگی دیگه واقعا ملک ذهنت شده دیگه. چرا ما وقتی در مورد سقوط حکومت اسلامی صحبت میکنیم میگیم آخوندا کی میرن؟ خب به این فکر کنیم آخوندا رو کی میندازیم بیرون؟
خونده که میرن. ببین سوم شخصی یه نفر دیگه، یا خودشون که نمیرن که به قول قرائتی گفت ما اومدیم بمونیم، خودشون که نمیرن، خب یکی دیگه قراره ببرتشون. هموطنایی که زنگ میزدن بسیار من رو به فکر فرو برد. البته همونطور که امیرعلی به درستی اشاره کرد، تو هم ما اصولا این در بخش از فرهنگمون هست. همونطور که زنده یاد ایرج پزشکزاد به زیبایی کتاب دایجان ناپلئون رو نوشت در 1349 و ناصر تقوایی این سریال تلویزیونی رو 1355 درست کرد. این یه بخش بزرگی از فرهنگ ماست که حالا اینجا به طنز ما دیدیم، فرهنگ معاصر ماست اسمش رو بذاریم. ولی چرا؟ فکر می‌کنین چرا؟ یعنی من منکر این نیستم که دولت‌های غربی در ایران نقش داشتن و کارهایی کردن. برگردیم به عقب با هم ببینیم این انفعال از کجا میاد. اگه موافقی نظر تئوری توطئه چیه خودت؟ چه کشورهای مختلف فرق می‌کنه. در مورد ایران قبل از اینکه برم سراغ بزنین در مورد تئوری توطئه خیلی خوب میشه که شما هم که اگه تو کامیونیتی هستین به ما اینو بگین، نظرتون رو بگین، من بتونم بخونم. در مورد تئوری توطئه اول در مورد ایران میگم، بعد برم دلایل اصلیش رو به طور کلی صحبت بکنم. در مورد ایران ببینید، ما در قرن گذشته، در قرن 20 شرایطی رو داشتیم که اشغال شدیم در جنگ جهانی دوم، درسته؟ و در جنگ جهانی دوم به تبع از بالا روس‌ها، از پایین بریتانیایی‌ها، انگلستان وارد کشور شدن، کشور رو اشغال کردن و در یک نبرد تبلیغاتی هم ایران بود. من داشتم گوش می‌کردم به باقی مانده آرشیو رادیو مسکو. رادیو مسکو وقتی که می‌خواست انگلیسی‌ها رو، یعنی مردم ایران رو علیه انگلیسی‌ها بشورونه، مدام تحقیرشون میکرد، میگفت شاه قبلی رو، رضا شاه فقید رو انگلیسی‌ها آوردن، انگلیسی‌ها بردن. خب و مردمی که در زیر یوغ اشغال دو کشور خارجی داشتن زندگی میکردن، ببین سربازای روس در یک بخشی از کشور تصمیم میگرفتن تو میتونی از شهرت خارج بشی یا نه. سربازای انگلستان غذا رو تقسیم میکردن و اول سهم خودشون رو برمی‌داشتن. توی همچین شرایطی طبیعی هستش که تو نقش خودت رو در ته ذهنت، و این دور نیست، درسته ما داریم از جنگ جهانی دوم حرف می‌زنیم ولی هنوز حتی 100 سال نشده از زمان جنگ جهانی دوم. اما اگه بخوام به طور کلی در مورد تئوری توطئه صحبت بکنیم و بعد برگردم دوباره به ایران، نگاه بکنیم به یه چیزی، یه تحقیق دانشگاهی وجود داره چرا در کشورهای در حال توسعه تئوری توطئه بیشتر. اول از همه در جوامعی که بی‌ثباتی سیاسی و احساس ناتوانی وجود داره، این تئوری توطئه بیشتر شکل میگیره. مشکلات اقتصادی و عدم قطعیت، این که من خودم میتونم سهمی در زندگی داشته باشم، نبود اعتماد به نهادها، این که نهادهایی که دور و بر من هستن چه پوزیسیون چه اپوزیسیون میتونن نقش داشته باشن در شکلی کشور، و مهمتر از همه اینها برای من تبلیغات خود حکومت. ببین تو وقتی توی جامعه‌ای داری زندگی میکنی که تقریبا به دلیل اینکه دیکتاتوری هستش هیچ نقشی در حکومترانی، در حکمرانی، در تصمیم گرفتن برای زندگی خودت نداری، ناخواسته انفعال در تو شکل میده. این که من کاری نمیتونم برای خودم بکنم، خودشون میکنن. دقیقاً دیگه همون چیزی و بسیار حیرت آور مسئولان جمهوری اسلامی، مسئول پزشکیان داشت حرف میزد در مورد حکومت‌ها، میگه ما که نمیتونیم کاری بکنیم، حالا شما خودتون برین کار بکن. ببین این اصلا وجود داره در فرهنگ سیاسی متاسفانه ما. مشکلات اقتصادی و بی‌ثباتی هم به این دامن میزنه. تو وقتی دستت به جیبت نرسه، وقتی جیبت ناتوان از برآوردن آرزوهات باشه به سبب بی‌ثباتی اقتصادی، طبیعی هست که بنشینی منتظر یک منجی و تو در اون حالت انفعال میمونی. نبود اعتماد به نهادهایی که اعتماد داری، نهادهای جامعه مدنی که معتقدی تغییر رو از اون طریق میشه آورد، درسته؟ اینجا تو بریتانیا مثلا زنان وقتی میخوان برای حق خودشون بجنگن، نهادهای مختلف وجود داره، جوامع مدنی وجود داره، همجنسگراها، افراد مختلف، میده وجود داره نهادهایی که تو بری از طریق اونها تغییر رو در جامعه بیاری. بحث بکنید در مورد تغییر. ولی موقعی که انجام شد، یعنی داریش اینا اینجا بله در ایران، ولی موقعی که تو خیلی جای دیگه کارتو انجام دادی، کشور در یک ثبات زنجیره است دیگه، درسته؟ بعد حالا میگه حالا من میخوام این کارم انجام بدم. ولی شگفت آورترین این موارد دامن زدن به تئوری توطئه تبلیغ خود حکومتی. باورتون نمیشه اگر من بگم در شوروی در زمانی که بود مسکو خرج تبلیغات خاکستری و پروپاگاندای خاکستری میکرد. چگونه؟ پروپاگاندای خاکستری یعنی چی؟ یعنی تو وقتی که در جلد در پوست یکی دیگه خودت رو ظاهر میکنی، خب میگن گرگ در لباس میش. مسکو پول تبلیغات میداد، در قالب تبلیغات ضد کمونیسم و ضد شوروی میگفت اینها انقدر قدرتمندن که تا زمانی که غربی ها نخوان نمیرن، و مسکو این کار رو میکرد.
خب این آخوندا هم به نوعی توی ایران دارن ولی ما چه میتونیم بکنیم؟ سوال اینجاست. تردیدی در این نیست که آنچه که در میهن ما اتفاق میفته مورد توجه جهان هست. یعنی در این هیچ تردیدی نیست. من یه سوال میتونه سر چی باشه؟ به خاطر اینکه سوالتو بپرسی میتونم یه پرانتز این وسط باز کنم. این باور منه و خب هر وقتم که من در مورد این چیز صحبت میکنم همه میگن وای نه تو زیادی داری مثلا چیزی میکنی. ولی من چون علاقه به این دارم که ببینم چی شد که اروپا از قرون وسطا نجات پیدا کرد و از کلیسا نجات پیدا کرد، به رنسانس و عصر روشنگری رسید و راه اِوولوشن یعنی فرگشت دموکراسیش به اینجاها رسید. من نقش ادیان و هنر رو در فرهنگ ها خیلی زیاد سهمشون رو میدونم. فرهنگ شیعه که از دوره صفوی ریشه داره در ایران و میگه یه منجی هست که یه دستی هست که میاد، امام زمانی هست که میاد تو رو نجات میده. من نقش این رو هم در فرهنگ خودمون احساس میکنم. اون هم یعنی همیشه یک منجی هست، یکی هستش که تو رو نجات میده. البته انقلاب 57 روی این منجی سوار شد. یعنی مردم فکر میکردن کسی منکر مشکلاتی که در گذشته هست نیست. مشکل اقتصاد وجود داشت، به هر حال کشور در حال توسعه بودیم، داشتیم تازه خودمون رو کشف می‌کردیم، تازه شروع کرده بودیم بدرخشیم. خب این نیستش که تو نمیتونی تهران رو مثلا با چه میدونم واشنگتن دی سی مقایسه بکنی در مقابل با لس آنجلس، یا ایران رو مثلا با آمریکا، ولی تو ذهن مردم این اتفاق میافتاد و برای اینکه به قول معروف به خاطر اینکه اون منجی قراره یک شبه همه چی رو درست بکنه دیگه، خب از آسمان بیاد و همه بدی‌ها رو از بین ببره و همه خوبی‌ها رو بیاره. خب این منجی نمایی آقای فلانی روح الله خمینی که از جمله توسط شرقی ها، از جمله توسط حزب توده، از جمله توسط احزاب چپگرا انجام شد و اسلامگرای چپ مارکسیسم مسلمان، این بسیار بسیار نقش داشت. خب ولی من یه سوال دارم، میدونم وقتمونم تموم شده. نه اوکی، من چند تا کامنت هم بخونم. خیلی دارن کامنت در این مورد میدن. یه دو تا سوال ازتون میپرسم که کامنت این نظرها رو میخوام بهش دامن بزنم. میخوام به انقلاب 50 برای اینکه یارو گفت، یکی از این آخوندا میگفتش که ما نیومدیم که بریم، ما اومدیم که بمونیم. خب یه خانومی دیروز تماس گرفته بود، میگفت شما چرا فکر میکنین حسیس من همونی که اینا رو آورده همونم اینا رو میبره. خب یه بخشی هست که میگن کارتر انقلاب کرد. همین اتفاقا دارم میخونم که میگن که تا انگلیس و کارتر و اروپا نخوان، چون اینا پیشرفت ما رو نمیخوان، پیشرفت ما رو دوست ندارن ببینن، تا این چند تا چیزا نخوام اصلا اتفاقی نمیفته در ایران. یعنی تو کامنت ها دارم میخونم قشنگ. ولی چه کار باید کرد؟ مؤثر هست کمک خارجی ها، مؤثر در ایجاد تغییر توی انقلاب شرایط رو بهتر برات ببره ولی محرک اصلی نیست. این نظر منه. و همیشه یادمون باشه سیاست‌های خارجی همه کشورهای جهان سوار بر موج موجود میشن. یعنی اگر روزگاری ملتی تصمیم به تعویض یک حکومت بگیرن، دولت‌های خارجی یعنی این شعور سیاسی رو دارن که جلوگیری از اون شاید سخت‌تر از این باشه که روی موجش سوار بشن و از اون سود ببرن. افشین داره میگه که امیرعلی انگلیسا نگاه میکنن مردم به چی اعتقاد دارن، رو همون سوار میشن و ازش سوء استفاده میکنن. خیلی کامنت به نظر من جالبه. یا عبدالرضا داره میگه که ما ملت همیشه دنبال مقصر میگردیم، یکی دیگه باید مسئول باشه. ما هیچ وقت خودمون این وسط منجی کسی دیگه است، خودمون نمیدونیم که یک کاری منجی ولی در آینه است. این چیزیه که من باور دارم. بسیار بسیار قشنگ داریم. این بحثی است که هموطنان میتونن خیلی به نظر من جالبی، ما میتونیم ادامهش بدیم. در خیلی آینده بیشتر صحبت کنیم. موضوع برنامه هم هست، داریم هموطنان میتونن زنگ بزنن. امید اون طرف پاسخگوی تلفن‌های شما عزیزان هستن. بحث شما خودتون میتونین اونور ادامه بدین. ولی بچه‌ها یه ویدیویی من توی یکی از این در شبکه ایکس دیدم و در واقع توی یکی از صفحه‌های این ارزشی ها بود. ویدیویی بود که یه کنسرتی در اهواز برگزار شده بوده، مجوزهای لازم جمهوری اسلامی هم گرفته بوده، اما
این حجابانا و خانم محمودیا و اینا هجوم برده بودن اونجا و برای اینکه زنا بتونن شرکت کنن در سالن اجرا بهشون شال یه بار مصرف فروختن و 200,000 تومان هر شالی رو یعنی به اجبار پول ایدئولوژی که من فکر میکنم تو باید رعایت کنی و باید بخری. زخمی هم میکنن دیگه، یعنی کاری باهات میکنن که پول خود خرج خودشون رو در میارن. دقیقاً میگه که ما یه بودجه‌ای هم داریم اینا، ولی خب یه چیزی که هست این کامنت هایی که اون زیر بود، ارزشی‌ها نوشته بودن بالاخره به سخنان رهبری نمیدونم ارج نهادینه شد فلان اینا، اصلا خیلی بد بود. ولی من مشکلم با کلا کنسرت های مدلی اینه که وقتی که زنان در مارکت موسیقی ایران سهمی نداره، آواز خوندنش مجانیه، من به عنوان یه زن انتخاب میکنم تو کنسرتی هایی که همجنسم نیست شرکت نکنم کلا. یعنی ولی با کنسرت زنانه موافقی؟ نه، کنسرتی که خوانندش زن باشه و زن و مرد بتونن برن اون اجرا رو ببینن. یعنی خواندن هر دوتا رو میخواید ببینید. من میگم زنها هم در مارکت موسیقی ایرانی باید بخونن و باید بتونن به اندازه یه مرد تیکت بفروشن، درآمد داشته باشن. به شرطی که خب اجازه بگیرن دیگه، یعنی اجازهش رو کسی اجازه نمیده بهشون. این از ما داشتیم از انفعال صحبت می‌کردیم. یک قدمش میتونه این باشه که بگه وقتی که من سهمی در این همجنس من سهمی در این مارکت موسیقی نداره، من تیکت نمیخرم که کنسرت یا ساپورت کنم که مجوزهای جمهوری اسلامی رو میگیره، رانت جنسیتی میده و باعث میشه تازه من بخوام شرکت کنم اونجا ایدئولوژیشم به من چیز میکنه. حالا من بعداً شما حرفتو بزنم، من فراتر میخوام برم یه چیز دیگه میخوام بگم درباره کنسرت خارج ایران است. نه بگو. میخوام سخت بگیرم بهش، میخوام زبان و ذهن کسانی باشم که دارن به این کنسرت ها میرن. تمام این دخترایی که میبینیم، سهراب پاکزاد بود اسم خواننده که گرفتنش و به خاطر انتشار این که خانم ها بدون حجاب داشتن لذت میبردن میرقصیدن، دختر چه شب رو مشکی اسم آهنگشه ها. خب بیا و فرض بکنیم که این هموطنان ما که همین یه کنسرت رو دارن که برن، همین که تنها تفریحشونه، یعنی من خودمو دارم جای اونا میذارم و استعدادشون دیگه اینم از ما بگیریم. خب چیکار کنیم پس؟ خب ببین، اولا اینکه من از همون آقای سهراب پاکزاد و سهراب پاکزادها انتظار دارم از رانت جنسیتی استفاده نکنن. وقتی که همکار تو نمیتونه آزادانه کار خودت کنه، اجرا نکنی، چون منظوری دید. ای بابا پس کسی نخونه؟ نه دیگه. وقتی اینطوری بعد جامعه بعد بیشتر خودش میشه که چرا یه مافیای موسیقی هست اونجا که همه‌شون وصلن به حکومت و از این پول دارن سود میبرن. تو فکر کن این پولو تزریق نکنی به این مافیا. همه خواننده ها نمیگم، ولی کسایی که توی سیستم جمهوری اسلامی مجوز میگیرن و مجوز فعالیت میگیرن، بله، مجوز گرفتن از وزارت ارشاد جمهوری اسلامی نه به معنای اینکه وصلی چسبیدی به چه می‌دونم و اصلی نظام، ولی محمد نوری، محمد رضا شجریان، شهرام ناظری. خب محمد رضا شجریان هم از وقتی که خطش رو به طور مستقیم و واضح از حکومت جدا کرد اجازه بهش ندادن اجرا بکنه. نوری واسش ببین بالاخره تن دادن به رانت جنسیتی. به خاطر اینکه من کاملا موافقم اتفاقا باهاتون. خب منتها دارم سعی میکنم ببینم چی بگیم که خب من میگم توی این شرایط الان، حالا به کنسرت گذاشتن داخل ایران رو بذاریم کنار، این افرادی که من حتی من خودم میخوام اینطوری بیام بگم که منی که خارجم هستم خودمو دارم میگم، من خودم بارها شده رفتم بعضی از برنامه خواننده ها هنرمندایی که از داخل کشور میان اینجا، ولی با خودم این سوال بعضی موقع شده و جدیداً سعی میکنم تا جایی که امکان داشته باشه نرم از این به بعد، به خاطر که دارم میگم وقتی که هنرمند قدیمی ما خارج از ایران اجازه نداره داخل کشور خودش بره، چرا شرایط مهیا میشه که این افرادی که داخل هستن بیان اینور، هیچ اشکالی نداره اجرا بکنن، سالونا سولدات بشه همش، باز هم عالیه، باید این اتفاق بیفته، ولی چرا این وسط خود اون افرادی که هنرمند اصلا نمیان بگن خب من که دارم میرم اونور، بهم اجازه میدن برم اونور، مردمم دارن استقبال میکنن، چرا شما اجازه نمیدین اون مثلا میگم شهرام شبپره، معین اینا بیان داخل کشور خودمون اجرا کنن، همون راهه باشه، چون همونجوری که من دارم اجرا میکنم جمهوری اسلامی نیست. خب نه خب دارم میگم اون افراد باید اونجا هم به نظر من پس یک حرکتی رو انجام بدن. درسته. فقط نباید به این بسنده کنن که چون یه خواننده زن نمیتونه اجرا بکنه، من به حساب
اعتراض بکنه. موج سواری میگم یعنی هر دو طرف اجرا بکنه. موج سواری روی تبعیض، استفاده از چیزی که به درستی گفتی، اینا یه تبعیض میشه دیگه. دقیقاً این به نظر من مشکل ما بوده در تمام طول این سالها. و بله ببین علی تو اسم مثلا آقای نوری، آقای شجریان اینا رو بردی، به نظر من کسایی که اتفاقا اونا نمیگم وصلن به حکومت ولی بار گناهشون به نسبت بیشتره، چون هایده ها ساکت شدن و اونا تونستن به کارشون توی ایران ادامه بدن و اگه اونا ادامه نداده بودن و هیزم نریخته بودن توی مافیای موسیقی یا رانت جنسیتی جمهوری اسلامی، الان هایده دق نمی‌کرد توی غربت، محستی همینطور و حالا اینا. ولی در هر صورت اگه ما از این حرف میزنیم که منفعل نباشیم، من اگه کسی بخوام فکر کنه که میتونه به من اون حجاب اجباری، ما بعد از مهساها رو از دست دادیم به خاطر راه توی حجاب اجباری، به این فکر بکنیم که منم میفهمم حرف تو رو که میگی دوست دارم برن کنسرت. حرف من نیستا؟ میدونم چی میگی، یعنی منظورم اینه که حرف خیلی هاست در واقع و بهشون هم حق میدم و یعنی بگم که آره منم خودم تو اون کشور زندگی کردم، منم خودم یه زمانی به این فکر می‌کردم اگه من این کارو نکنم چه کاری باید بکنم، ولی الان ما اتفاقهای تاریخی زیادی پشت سر گذاشتیم، بالا پایین‌های زیادی را پشت سر گذاشتیم و به اینجا رسیدیم. آره الانی که به اینجا هستیم برنگردیم به عقب، برنگردیم اون جانهایی که از دست دادیم توی این راه رو، چشمامون رو ببندیم روش. در هر حال امیدوارم که سفره اینا به هر زودی برچیده بشه. الان کامنت هم دارم میبینم که میگن که شما خواننده ها رو ول کنید، بازیگران و فیلم‌های سینمایی، سریال ها هم اونا هم شاملش میشن. تنها مثلا من چند روز پیش اون صحنه‌ای که دیدم آقای بهروز وثوقی توی برنامه تئاتری بودش که همه رو رفت دم گرفت دست. نه عالیه میگم، ولی ببین شما حساب کن این افراد دارن میان خارج از کشور به راحتی برنامه‌شون رو اجازه میکنن، مجوز رو گرفتن اومدن بیرون. همین افراد با تمام احترام به همشون به حال توی ما هممون توی یه جوری میشه گفت یه صنف داریم، یه جورایی کار میکنیم، با تمام احترام شاید خیلی دوستامون هم باشن، ولی شما هنوز هم مجوز رو گرفتید که اومدید بیرون. شماها باید این سوالو بپرسید، مطمئنا سوال میکنید، ولی باید با صدای بلند بپرسید که چرا بهروز وثوقیان نمیتونن بیان کشور خودشون؟ چرا فردین ها در ایران نتونستن؟ یه چیزی بچه‌ها بگم و بعد شماها بگین خب من که میتونم بیام اجرا کنم، هم از استقبال میکنم. یه چیزی من بگم بریم سراغ موضوع بعدی در همین زمینه، به خاطر اینکه بحث من از من تموم بشه. هیچ وقت یادم نمیره، من یه روزی داشتم با خودم فکر میکردم، یه بارم بحثش رو اینجا کردیم، اینها چطور تونستن، همکاران مرد خانم گوگوش چطور تونستن وقتی 21 سال این زن در خانه حبس بود و صداش حبس بود برن بخونن؟ اصلا فکرش بعد ما میگیم انگلیسی، کار انگلیسی است با این ها. آخرش بازم کار انگلیسی. بریم سراغ آقا، بریم سراغ یه ویدیو کوچیکم اتفاقا اصلا این خانم گوگوش گفتی، من معذرت میخوام آقای تایکوانده، واقعا عذرخواهم، بذار سریع از بخش خودم کمش بکنید. بخش خودت کدومه؟ هم بخشی که میخوام درباره شیر و اینا صحبت بکنم، از اون کم کنید. نه الان سرش گرفت اونجا، هیچی من صحبت نمیکنم. بریم بحث. بریم جنوب ها، بریم با دوست جنوبیمون، بریم با محمد تنگستانی همراه بشیم که از بلژیک با ماست. آقای محمد خان، الان تو بیای میکروفون رو باز بکنیم چنانی شروع میکنی به حرف زدن که دیگه من نمیتونم نقطه بذارم تای جملت. بذار من ازش تشکر کنم. نه برو آقا بفرمایید. سلام علیکم، چه خبر؟ آقا قبل از چاکرم قربون سلام. اصلا تینا نیستش انگار، منم یه جورایی اونجوری که شیدا گفت که تینا نیستش انگار یه جوری اینا، آره واقعا تینا نیستش. به تینا و امید سلام میکنم. اونور نگاه کن، واقعا داخل جهانی که همین امروز خود اتاق خبر من و تو هم کار کرد که 10 تا زن رفتن یه سفر 10 دقیقه‌ای به فضا داشتن، اینا در چنین زمانه‌ای، در چنین عصری ما باید بشینیم در مورد این صحبت کنیم که نمیدونم خوانندگان زنمون چه وضعیتی دارن، یا اینکه زنان مملکتمون وقتی که میخوان وارد یک کنسرت بشن میان شال بهشون میفروشن و مجبورشون میکنن که شار سر بکنن اینجوری. مثلا واقعا تاسف آوره. در مورد اون موضوعی هم که موضوع قبلتون بود که گفتید کار انگلیسی و فلان، آقا اصلا فرض کنیم کار انگلیسی هم بوده، الان وظیفه من و توی ایرانیه که اینا رو بیرون کنیم و به هویت ایرانیمون برگردیم، کشورمون رو من و توی ایرانی باید پس بگیریم. اینم گفتم، اینو بگم، بعد یه سلامی هم بکنم به مخاطبین
رسانه ملی من و تو در یوتیوب که سرمایه گذاران این رسانه ملی هستند و فکر میکنم واقعا بی‌انصافی اگر بهشون سلام نکنم، چون که این ما هستیم، من و تو ایرانی خارج از کشور هستیم که باید این رسانه ملی رو زنده نگه داریم. دمتون گرم از اینکه از صدای خودتون حمایت میکنید، دمتون گرم از اینکه از طریق یوتیوب این رسانه ملی رو نگاه میکنید و این فرهنگ رو داریم جا میندازید که هزینه یک رسانه رو من و تو ایرانی باید بدیم تا صدای من و تو ایرانی باشه. چرا؟ چون میخوام به هویت ملیمون برگردیم. آقا بیام سراغ موضوع برنامه. نقطه بریم سراغ دلیلی که اینجایی. محمد جان، تو برنامه ساز موفقی هستی، یکی از پرشنونده ترین و پربیننده ترین پادکست های فارسی رو، سینما رکس رو تولید میکنی. رفتی سراغ استندآپ کمدی، جریان چیه؟ نگاه کن، استندآپ کمدی نرفتم، استندآپ شو رفتم به این خاطر که آره استندآپ شو جاوید شاه رو شروع دارم، یعنی از 19 که از استکهلم شروع میشه، به این خاطر که ما در جهان مدرنی هستیم. همین اتفاقی که کیوان جان عباسی و شبکه ملی من و تو رقم زد، اومد یک تعریف جدیدی از رسانه داد که آقا رسانه دیگه جهان مدرنه، دیگه اون رسانه کلاسیک و اینا تموم شده که یک دولتی حکومتی بیاد خود مردم، هرچند که بود این قضیه بود در کشورهای دیگه، در فرهنگ ایرانی نبود، یا اینکه مثلا مصاحبه‌ای که شاهزاده الان داره با رسانه‌های کوچک یوتیوبی مثلا همین مصاحبه اخیری که با مجله تصویری سینما رکس، مصاحبه‌ای که با ولیعهد ایران داشتم، شروع کرده با رسانه‌های به اصطلاح کوچک یا خرد که من اینا رو کوچک و خرد تعریف نمی‌کنم مصاحبه کردن. خب یعنی که ما وارد یک جهان نوینی شدیم، برای یک انقلاب نوین، برای ساخت ایران نوینمون، برای ساخت ایران عزیزمون ما باید از ادوات و امکانات جهان مدرن استفاده بکنیم. در نتیجه من خودم خستم شده از این که بخوام برم تظاهرات و تجمع اینا، از امکانات مدرن باید استفاده کنیم. همین ستاپی که دارم، همین برنامه‌ای که دارم میسازم و دارم میبرم داخل صحنه، دارم میبرم روی استیج سینما، یه جور پادکست زنده است، پادکست روی صحنه. دقیقاً و در قدم بعدی میخوام داخل مناسبت‌های مختلفی که وجود داره در کشورهای مختلف باز همین ستاپ رو داخل خیابون بیارم، مجوز تظاهرات گرفته بشه در خیابون، به جای اینکه آقا بیان آدما شعار بدن، بیان آدما فریاد بزنن. آقا ما وقتی که میگیم جهان مدرن، وقتی داریم میگیم ایران رو باید بسازیم، بر اساس مؤلفه‌های جهان امروز باید بسازیم. دیگه تظاهرات و اینجور چیزها به باور من دیگه جواب نمیده. باید از امکانات جدید و استفاده کرد. این کاریه که بسیاری از پادکست های مدرن و جدی و محبوب این کار رو میکنن که اتفاقا دعوت میکنن از شنوندگان، مخاطبانشون که بیان بشینن، زنده حضور داشته باشن. میتونم بپرسم چرا داری این کار رو میکنی و چه هدف داری این کار میکنی؟ مشارکت مردم رو میخوای؟ سبک تازی برنامه سازید هست یا یک جور اکت و فعالیت سیاسیه؟ نگاه کن، هم یه اکت و فعالیت سیاسیه، هم این که یک بخشی از کاریه که جدیداً میخوام شروع بکنم. دیگه از داخل استودیو تنها بودن خستم شدم. و نگاه کنید 20 تا 30 تا آدم بخوان بشینن در رسانه ها برای یک ملت 90 میلیونی حرف بزنن و تحلیل بکنن، دیگه تمام شده. خود مردم باید بیان صحبت کنن. خود مردم باید این وقتی که آقا تو رسانه داری، در سوشال مدیا داری کار میکنی، چرا تصور میکنی که صدای تو نمیرسه؟ خیلی از اتفاقات مهم در همین 1-2 سال گذشته رو همین مردم در سوشال مدیا رقم زدن. و از طرف دیگه آقا ما شبکه‌های اجتماعی، حالا علی گیر میدم به تو، بعد جونم بهت بگه که در مورد بحث و ما باید وقتی از نسل زد داریم صحبت میکنیم، نمیتونیم با اون اکت ها، رفتارها، نمیدونم با اون المان های اون افتضاح 57 باز بخوایم با نسل زد ارتباط برقرار کنیم. آقا نسل زد یعنی موسیقی الکترونیک. الان در همین استندآپ شو جاوید شاه یک آدم قول کنار خودم گذاشتم، هومن موحدی، که یک ایده جدید ریختم که گفتم که آقا صحبت‌های شاهزاده رضا پهلوی، صحبت‌های خود مردم، اون فیلم ها، نمیدونم فیلم های شهروندی اینایی که دارن میفرستن و با موسیقی الکترونیک دارم میکس میکنم. چقدر جالب. یعنی اونجا دارم دیجی میکنم عملا. و هومن موحدی کنار است به خاطر که شدیداً آدم حسابی، شدیداً در حوزه موسیقی و میکس و مستر و اینها سرش به تنش میارزه، موسیقی الکترونیک رو کامل میشناسه، یه قولیه واسه خودش. یعنی روز اول که کاراشو گوش کردم مثلا همینجوری موندم که با اینکه سن زیادی هم نداره چگونه اینگونه عظیم داره کار میکنه. هومن کنارم هست. نسل زد رو بعد درگیر بکنم. من نمیتونم بگم نسل زد بعد هیچ کاری واسه هومن فکر میکنم 28-29 سالش باشه.
چقدر جالب. همین 2 روز پیش هم تولدش بود. اون 2 موسیقی که ساختی رو من شنیدم و امیدوارم یک روزی بتونیم پخش بکنیم برای هموطنان و بسیار شگفت‌آور بود. 10 تا ساختیم. من 2 تاش رو شنیدم. یکیش که جاوید شاه بود و یکی دیگه هم بودش که با استفاده از صدای شاهزاده رضا پهلوی، سخنرانی‌های متعدد سیاسی، تو در واقع موسیقی رو شکل دادی. یک نکته‌ای رو که من می‌خوام اینجا ازت سوال بپرسم و می‌ترسم یادم بره الان بپرسم، اولین ایستگاه توقف تو برای انجام این استندآپ شو یا به قول من جنگ ایستادنی اسمشو بذاریم کجای دنیا خواهد بود و روی چه مسئله متمرکز؟ استکهلم. داخل استکهلم خواهد بود و کلا این توری که دارم میذارم هرچند که خیلی موانعم جلومون بود و نمیدونم اول اومدن اون سایتی که بلیط فروشی رو گذاشته بود، اینم بگم هیچ وضعیت مالی نداره واقعا، یعنی تمام هزینه‌های تیکت فروشی یا بلیط فروشی بابت هزینه کرایه سالن و هزینه‌هایی که واسه نمیدونم اون تکنسین صدا و فلان و بیسار و اینهاست داره پرداخت میشه، هیچ چیز مالی نداره و اومدن نمیدونم گفتن چون اسمش جاوید شاه ما نمیفروشیم، گفتم آقا نمیفروشید نفروشید، سایت‌های غیر فارسی هستن که میفروشن و خیلی مشکلات عدیده تلاش کردن ایجاد بکنن. خیلی وبسایت هایی که مثلا کنسرت و اینا میتونیم بری روش بخری، وبسایت هایی که مان هموطنان فارسی، جاوید چرا نفروختن؟ بله. عجب. یه سوالی حالا من میخوام بپرسم. من گفتم نه آقا من جاوید شاه بگو امیر. نه بگو من رو حرفت پریدم، بگو. آره خیلی عقب افتاد، خیلی چی شد، خیلی هم به هر حال از استکهلم دارم شروع میکنم و اونجا محوریت این استندآپ شو جاوید شاه تبلیغ و ترویج فرهنگ ملی و پادشاهی است. ما نمیتونیم بگیم که آقا الان انقلاب بکنیم بعد فردا که انقلاب کردیم میایم تبلیغ نمیدونم اون جریان ملی که ما بهش گرایش داریم رو میکنیم. نه، از همین الان همزمان با مبارزه با جمهوری اسلامی، فرقه جنون و تجزیه طلبها و 57 و اینا باید تبلیغات صندوق رأی بله صندوق رأی تنگستانی جان وقتی ازت پرسیدم اولین نمیذاره حرفمو تموم کنم. ای بابا ببین کی داره میگه. من میگم شما دو تا هیچ وقت دیگه نشینید. فکر اگه آقای تنگستانی اینجا توی هاب بود من نمیومدم علی و تینا و آقای تنگستانی با هم تنها میذاشتیم میرفتیم لایو. یه سوالی کردم جواب درست نگرفتم، گفتم ایستگاه توقفت کجاست؟ گفتی استکهلم. خب کجای استکهلم؟ ماشاءالله اون شهر بزرگه، چجوری بفهمیم کجاست؟ کجا بریم ببینیم؟ از کجا اطلاعات پیدا بکنیم که بیایم خدمت شما؟ منظورم اون بود. اینجوری آره نه آقا حرفه‌ای بودن علی حرفه‌ای بودن علی همدانی اینجاست که مشخص میشه. بعد بچهای سوشال مدیا شبکه ملی من و تو که یک بخشی از این مصاحبه رو میان کات میزنن و داخل اینستاگرام منو تگ میکنن، اینا در بایو اینستاگرامم لینک تیکت رو گذاشتم در یک آمفی‌تئاتری است، در اسم آمفی‌تئاتر رو یادم رفت، زیتا در سالن تئاتر زیتاست. آره بعد جونم واسهتون بگم اینجاست که مشخص میشه علی همدانی این 19 20 سالی که کار رسانه کرده 19 آوریل 19 آوریل به زودی هفته آینده. نه همین هفته است. همین دو تا روز دیگه است. آخر همین هفته جمعه داری میری فکر کنم. بله روز عید تمام ایرانیان گود فرایدی میشه دیگه. جمعه نیک بهش میگن. من یه سوال بپرسم. شما صحبت این کنید. شد آیا مخاطب خاصی داره؟ هر کسی میتونه تو شد بیاد یا نه مثلا یه رنج سنی خاصی باید حتما بیاد؟ مثبت 18 است. اولا که مثبت 18 است، دوم این که چون به هر حال اونجا من کلا تو برنامه‌ام که راحت صحبت میکنم، اونجا که دیگه فوق العاده راحت صحبت میکنم. بعد احتمالاً یه سورپرایز خیلی خوبی هم واسه کسانی که اونجا هستند خواهم داشت در نتیجه از و جاوید شاه نگاه کنید، اصلا بحث این نیست که سیستم پادشاهی باشه اینا. جاوید شاه امروز رمز پیروزی ماست، یک مرزی است بین کسی که تجزیه طلب فرقه جنون 57 خانه بقای جمهوری اسلامی است و ملت ایران که خانه انقلاب به رهبری شاهزاده رضا پهلوی هستن. یعنی جاوید شاه فقط نمیدونم چون در یک ماه گذشته مخصوصا تیکه‌ای از یعنی در برنامه‌ام از هموطنانمون خواستم که بیان صحبت بکنن در مورد آقا تعریفتون از جاوید شاه چیه و تیکه‌ای 1 دقیقه‌ای رو منتشر کردم و یه ابتکار جدیدی بعد از این که دیدم که دارن سمپاشی میکنن نسبت به این استندآپ شو در استکهلم انجام دادم به کسایی که تیکت گرفته بودن، میشناختمشون یا اینکه داخل برنامه‌های خودم گفتم آقا کسایی که ایران
ایران هستن میگی که آقا دوست داشتیم ما هم باشیم، فیلم بگیرید بفرستید که من منتشر کنم و همون کاری مثلا شهروندی که حالا شما در حوزه خبرنگاری دارید انجام میدید. مردم اومدن چه کردن، فیلم دارن میفرستن و من روزانه در سوشال مدیام دارم پخش میکنم که چرا این کار اهمیت داره، چرا بله دارم منتشر میکنم. دم شما گرم محمد جان. و آقا بذارید جمله آخرمو بگم به جان خودم. آره بگو 30 ثانیه وقت داری محمد. الان شد 10 ثانیه. من تو 20 ثانیه تموم بشه. کس را یه 30 ثانیه دیگه به من وقت بده. کس رفیقم نگاه کنید آقا ملت، اول آخر من و تو ایرانی هستیم که باید مشخص بکنیم فردای کشورمون چه خواهد شد. در نتیجه حتی فرض کنیم انگلیسی هم اومده باشن، من و تو هستیم که باید اینا رو بیرون کنیم. 19 آوریل استکهلم، ساکنین استکهلم میبینمتون، جنگ زده تک تکتون هستم و دمتون گرم. همین کس دیگه تایمو قطع کنیم بریم سراغ تینا و امید. نه ما هنوز بسیار هیجان انگیزم هست اگه گوش کن. نه آقا نذارید باشید. خداحافظ محمد جان، سپاسگزارم که شرکت کردی در این بحث. وای برو نفس بکش من به جای تو. آره بچه‌ها، دیروز امیرعلی توی آخر برنامه یه موضوعی رو گفت، یه خبریه که چند روز پیش منتشر شده بود و ما فکر کردیم که خوبه تو برنامه در موردش صحبت کنیم. آقای امیرعلی بله ببین یه خبری اومدش که اول میخوام یه عکسی رو الان چند تا عکس رو توی مانیتور ببینید شما. اولیه رو مثلا اگه پلی بکنم، موضوع درباره این که الان ببین شما یه لحظه اگه پلی بشه. خب الان الان میگم. ببین موضوع اومدش که گفتش یک تحقیقاتی شده، این نه قبلیش شماره 1 شما ویژوال نمیخواد حرف بزنید. اومدن گفتن که شیر انسان، یک سری از افراد بزرگسال، یک سری از آقایون به این نتیجه رسیدن که فکر میکنن که اگه از شیر خانوما استفاده بکنن میتونن عضله‌سازی بیشتری داشته باشن و این موضوع بحث برانگیز شده و هنوز تحقیقات ادامه داره در اصل. ولی خب به هر حال یه چیزیه که اگه عکس بعدی هم حالا بذارین دیگه میتونیم اونو بذاریم دیگه بمونه دیگه اون بعدیه رو. و اینکه من خودم خب به هر حال داشتم مطلبی که میخوندم دربارش برام جالب بود، چون به خیلی‌ها بهش میگن این مثل یک ابرقضاست. خیلی‌ها از این آقایون به این قضیه دارن نگاه میکنن که میگن این ابرقضا هسته، شیر خانم‌ها. بله خب به هر حال از کودکی که شما هستی برداری دنیا میای، خب به هر حال این رو شما میخوری که پا بگیری. خب خیلی شیر خشکم هست. شیر خشکم همون مزایای شیر مادر رو داره. من به آقایون میگم پسونک درست کنن تو شیر خشک. نه ولی خب بعضی از افراد این شیر خشک تو پسونک، بعضی از افراد به این آدما یا آقایی که این کار بدنسازی اینا میکنه گفته که من اومدم این کارو کردم، توی میلکشیک هم ریختم، خیلی هم خوشمزه بود، ولی خانم من این موضوع رو متوجه نمیشه. یا مثلا خیلی هم میان میگن که اصلا ما ببخشید فتیش داریم به این موضوع، ما باید این کار رو انجام بدیم. و این میگم تفکرات متفاوتی که اومده این وسط جالبه برای من که توی به هر حال دنیای الان انقدر اتفاقای دیگه داره میفته که این یکی از موضوعایی شده که الان تمام رسانه‌های خارجی دارن بهش میپردازن و میگن تحقیقات شده براش. بعضیا میگن شاید هنوزم اصلا چیز درست نیست، شاید یه بیماری وارد بدن بشه. بازار سیاهی هم در این رابطه هست درست شده. توی وبسایت‌هایی که حالا خیلی هم معتبر نیست، یعنی در کل معتبر نیستن، میان شیر خانم ها رو میفروشن و خب ایرادی که نه واقعا داره اینه که خب اولا پاستوریز، چون ما همون شیری هم که خودمون میریم از مثلا مغازه ها میخوایم، شیر گاو، بز، گوسفند، اینا پاستوریزه شده است و ولی شما که دنیا میای که پاستوریزه چیزی نه. خب از زمان الان بزرگسالانیم، الان تو گروه سنی بزرگسالانیم، بعد تو نوزادان هم میرسیم. ولی خب شیر مادر حتی به همون نوزادم اگه مادری چی میگن ناقل ویروسی HIV باشه، از طریق شیر به نوزاد منتقل میشه. و اگه همین شیر رو بخواد توی بازار بفروشه، هر کسی که اون شیر استفاده کنه میتونه و عفونت ها و بیماری های دیگه ای که از طریق شیر مادر هم به نوزاد منتقل میشه، هم به اون کسایی که میخوان استفاده بکنن. مثلا خانم دارن میخورن میدونی، ولی چرا بهش خب آخه میگن آدما میگن طلای مایه، مثلا به اسم طلای مایه. خب آخه ببین مارکتینگشه دیگه. آقا جون یه چیز من توضیح بدم. آقا من دارم میگم من کلاه دامپزشکی رو میذارم سرم. نه چون الان این ربطی به دامپزشکی نداره. چرا دیگه؟ ببین آقا شما دو شیر گاو اجازه بدید، یه لحظه اجازه من حرف بزنم. این تاپیکشه، بذارید اینم از اون شیرا خورده.
نه آقا تحقیقات میدانی که آدم که همینطوری نه، ولی میخوام بگم که شما هر چیزی که نباید به دامپزشکی چرا شیر گاو و تفاوتش با شیر انسان؟ من دارم میگم که این شیر انسان به حال یه سری آدما دارن رو میارن به این کار. حالا میگم یا دوست داره همینطوری داشته باشتش هر روز، یا تفاوتش چیه این دوتا با هم که شیر داره میگه من عضله‌سازی میگه من باعث میشه که این وارد بدن من بشه، بتونه روده قلب منو قوی بکنه، نمیدونم میگه چیزایی که پزشکی داره و اینکه بتونه به من چون ابرغذاست به من تمام اون ویتامین ها اون چیزایی که بدن من نیاز داره، مخصوصا آدمایی که بدن سازی میکنن. به نظر من یه صحبتی داشتیم با هم میکنیم که همیشه خیلی حساسن، میگن من روی تغذیه حساسن، روی اون ماهیچه‌ای که میخوان درست بکنن. آره یه نوع OCD انگار که هر چیزی مواد غذایی استفاده بکنن که اون ماهیچه در بیاد. ولی علی تفاوت بین شیر جالب، حیرت دارم میکنم به خاطر اینکه تا اونجایی که من یادم میاد شیر گاو میزان پروتئینش بیشتر از شیر انسان هست. کازئین یعنی چیش بیشتره؟ پروتئین کازئینی که در شیر انسان هست کمتر از شیر. چون الان کامنت رو دارم میخوام یکی نوشته شاید پروتئینش بیشتر. نه کمتره ولی اون اسیدهای چرب متفاوتی داره ولی اینا تناسبشون به هم یعنی شاید فرق میکنه. تناسب چربی به پروتئین شاید فرق میکنه که باعث شده میگم از اون چیزایی که یه مقاله خونده بودم که شیر انسان خیلی بستگی به حالات مادر داره، یعنی فرمول خاصی رو پیروی نمیکنه. مثلا امکان داره مثلا به تغذیه مادر ربط داره، به تغذیه نه مثلا روزهای اولی که نوزاد به دنیا میاد و از شیر مادرش تغذیه میکنه با نوزادی که 2 ساله و داره از همون شیر تغذیه میکنه کیفیت این شیر و سلولهای ایمنی که در اون ترکیبات ایمنی که در اون شیر هست همینجور تولید نمیشه تو بدن در حالت نه دیگه. ببین وقتی که بچه به دنیا میاد نه دارم میگم آخه سوال میگی آخه مردم میدونستین راستی میتونن شیر داشته باشن؟ نه بابا بیا این مردم هر چی ما دارین میگن ما هم میتونیم داشته باشیم. نه که برید داشته باشی ولی بر اثر اختلالاتی مثل پرکاری تیروئید این دیسوردره پس اوکی پس غیر بالانس بودن هورمونی ممکنه. آره ولی حالا همین موضوعی که داریم که خطراتشو دارن میگن خب البته هنوز تحقیقات رو چی کار کنم؟ تغییرات هورمونی نه ولی این تحقیقات هنوز ادامه داره واقعا. ولی خیلی همین که داری میگی دارن این اخطار رو میدن به همه که آقا حواستون باشه آنلاین نخرید، چون این آنلاین از مغازه بخرید. نه میگه خب تولید به مصرف نه داریم میگه آنلاین نخرید، چون خیلی دارن اخطار میدن که این موضوع میتونه کمبود شیر رو در آینده داشته حالا از این برنامه ایده نگیره، مثلا حالا تو بازار فردا که بزنه که آره مثلا یه موضوع بودش که گفتیم که عنوانش بکنیم، چون برای خودم هم جالب بودش که خب چی شده که الان یک سری از BBC بهش پرداخته، تایمز بهش پرداخته، نه گاردین بهش پرداخته. این موضوعی که حتما داره یه اتفاقی میفته که فردا مثلا تلویزیون روشن می‌کنه میگه شیر انسان تولید در فروشگاه‌های معتبر کشور. من از برنامه‌های انگلیس چندین سال پیش بودش دیس مورنینگ آره یک آقا و خانمی رو آورده بود و این آقا گفت من با ما چیز تفریح همین اون واسه عضله سازی نبود، یا آقای بزرگسالی بود میگم من کنار خانمش نشسته و خانم پارتنرش کودک لذت میبرم از این کار. آره منم اون مصاحبه رو دیدم و خیلی عجیب بود. نه نپسندیدم اتفاقا، ولی مجریای همون برنامه اونا اصلا شوکه بودن. بعد سوال رو نمیتونست درست بپرسه. مجری یعنی کلمات رو یعنی کلمه چجوری جای شیر رو میگیری. اصلا خیلی براش عجیب. میگفت خب اون کاری که میگفت اون کاره رو چجوری انجام یعنی حتی روش هم سرش هم پایین بود مجریه. روش نمیشد این سوال درست بپرسه. ولی خب بالاخره این باورهای اشتباهیه که امکان داره هر زمانی یه نفر داشته باشه و حالا اگه به عضله سازی فکر میکنین شیر خشک هم جایگزینی میتونه باشه. دکتر مراجعه کنید. آره اینم هست. بچه‌ها خیلی ممنون که امروز مرسی از تمام بحث‌های خیلی خوبی بود. کاش وقت بیشتری داشتیم در مورد اون انفعال اینا. من دوست داشتم بیشتر صحبت کنیم. من خیلی دوست داشتم صحبت کنم. ولی متاسفانه وقت نداریم و آقای پرودیوسر و تهیه کننده همیشه عصبانی ناراحت میشن آخر برنامه. من معذرت میخوام ازتون. مرسی که با ما همراه بودین. ما میریم پیش سالی و ببینیم سالی تاک برامون چی
داره و بعد از سالیتاک امید و تینا همراه شما و اینکه واقعا تشکر میکنم از همه شما که دارین در کامیونیتی ما رو تماشا میکنید، کامنت مینویسید و دارید برای هموطنان دیگرتون گیفت میخواید. از مهناز جا داره تشکر کنم، از خانم مهناز واقعا از آقای فریبرز میخوام تشکر کنم، واقعا ممنون. و اینکه شما با این کارتون باعث میشید که من و تو بتونه برای هموطنان داخل کشور همچنان برنامه‌سازی کنه و رایگان بتونن تماشا کنن. ممنون. فردا باز بیشتر میام حرف میزنم. شب بخیر. این شما، این سالمه. درود مردم شریف ایران. سلام سالمه جان. امروز شنبه 22 فروردینه. بذار همین اول کار یه تشکر من بکنم از این بزرگواره که تو جزیره گارسیا مستقر شدن که کاری کرد احمد خیمه پاشه بره قم دخیل ببنده. الان دیگه باید همه ما فهمیده باشیم که ما چقدر تنهاییم و جز خودمون هیچ کس نداریم. هیچ کس ما نداریم. ما که هرچی سیل، زلزله، آتش سوزی توی مملکت داریم خودمون به داد خودمون میرسیم. شاهزاده گفت یه گزینه به اسم مردم ایران هست. ما هماهنگ کننده هم که داریم. فقط یه اعتماد سراسری، یه اعتراضات سراسری میخواد که وقتی گفت فردا بازار تعطیل نگی من چک دارم، زن و بچه دارم، صاحبکارم نمیذاره. صاحبکار، کارگر، دکتر، مهندس، معلم، پرستار، همه صدا سیما که داره بوی جوراب میده. یه بار یه جمعیت میلیونی دم این صدا سیما جمع شه، وقتی اینا کدوم نظام میتونه جلوی ما رو بگیره؟ این اصلاح طلبا خیال خام دیدن. ما نمیذاریم زنجانی بشه رفسنجانی. مجتبی مثلا بیاد بشین جوابش که مثلا چی این نظام پوست عوض کرده الان همه چی داره درست میشه. نه داداش، این خبرا نیست. ما این دفعه نمیذاریم. چرا؟ چون ما جونمون به ایران وصله. پاینده باد ایران و کینگ رضا پهلوی. این دفعه از اون دفعه ها نیست. درود، حال شما چطوره؟ خوبید؟ همه چی خوبه؟ امروز دیگه نمیخوام حال ارزشی توی خونه رو بپرسم. دیگه به هر حال از کلیپاشون معلومه که حالشون چطوره. میخواید مذاکره کنید؟ باشه. انشالله که همه چیز خوب پیش میره. به خدا آرزوی قلبی ما هم موفقیت دولته تو هر زمینه ای، چون موفقیت ایران گروه این موفقیته. ولی از سگ کمترید. ببینید، از سگ کمترید. اگه خوردید به در و دیوار و سوارتون شدن و تو این کار رسوا شدید، بندازید تقصیر رهبری و سپاه و زمین و زمان و آسمون، چون نتایج و مسئولیت این مذاکرات با دولته. بله، شما شاهد یک رأس ارزشی عفیف و نجیب بودید که جزء نژاددارای این دستن به حساب میاد، چون این از اوناست که به هیچ شکل و فرمی نمیفهمه. بعدم این چرف مزخرفیه که از سگ کمترید اگه فلان. الان خودتو اون رهبرت از سگ بیشترید. به خدا اگه سگ اینقدر نفهم باشه من از همه سگا معذرت خواهی میکنم. حالا واسه این 1000 تا فکت بیار که بابا تو جمهوری اسلامی بدون دستور و نظارت اون رهبر فرزانت آب از آب تکون نمیخوره. به خدا اگه فهمید، به خدا اگه عالی شد. اینا نژادن اینجورین که منطق و انصاف تو وجودشون نیست، ولی تا دلت بخواد حیا و عفت و نجابت و این چیزایی که خودشون دادشو میزنن تو وجودشون هست. هر کدومشون رو ما میبینیم وحشی‌تر از اون یکیه. حالا شما دارید خودتون رو پاره میکنید واسه این سران جمهوری اسلامی، اونا هم دارن خودشون رو پاره میکنن که با آمریکایی دیدار داشته باشن. اینو من نمیگم، این یارو پور از قضیه میگه. برژینسکی تو خاطراتش نوشت از استراتژیستای درجه یک امریکاییست، میگه که تا قبل از اینکه سفارت لانی جاسوسی رو بگیرن دیگه درگیری های جدی شروع بشه و اینا، مهندس بازرگان و یزدی و نمیدونم کی مسئولین دولت بعد از انقلاب، دولت موقت که امام گذاشته بود، میگه برای دیدار با من جوری تقاضا میکردن که با من ملاقات بکنن که من وقتی پذیرفتم اینقدر اینا خوشحال بودن جفتک مینداختن که مثل که مثلا چه اتفاقی براشون افتاده. قاسم چی میگفت اونجا؟ میگم برژینسکی هم همین اینجوری اینا رو نوشته بود. حتی از کلمه جفتک هم استفاده کرده بود. این پور از قدی که دروغ نمیگه. حالا اونا رو برژینسکی گفت،
تو چرا بقیه رو لو میدی؟ و این فکر چیز قدیمی نبود. شما دیدید تو همین سالا ما رئیس جمهورایی داشتیم که آرزوش این بود که میشه ما میریم سازمان ملل مثلا تو راهرو جای دستشویی اینا اتفاقی من و رئیس جمهور آمریکا از روبرو به هم دیگه ببینیم، مثلا کنار هم رد شیم یه چشمکی به هم بزنیم اینا. ولو شده توی راهرو دستشویی هم دیگه رو ببینیم، یه دستی به هم بدیم. مگه نگفتن؟ مگه ما رئیس جمهور نداشتیم تو همین سالا که تلفنی 2 دقیقه اوباما باهاش حرف زد، کلاه کل این ملت رو برداشتن؟ این چقدر خوشحال بود، بنظرم چند شب خوابش نبرد از خوشحالی. آخوندم بود، اول اسمشم ره بود. میگم مسائل امنیتی مملکت رو به این نگیدا، میاد همه رو با خاطرات شخصی و غیر شخصی بربلا میکنه. این پس فردا با عمود خیمه چپ کنه تعداد پوشکایی که این عوض کرده برای مجتبی رو میاد میگه آخه آدم اینقدر دهلق. خب روحانی آمریکایی دوست داشته، علی مطهری تو کار جنیفر لوپز بود 10 سال پیش، اصلا کسی چیزی گفت؟ همه که پزشکیان نمیشن، خنثی، بی مصرف، شل، نه استرس داره، نه هیجان داره، نه با کسی دعوا داره، نه ادعا داره، نه سواد داره، نه هیچی. همه این اختلافاتی که ما داریم به نیت ماست، وگرنه دعوا بر چیه؟ هر کی میتونه مشکل مردم رو حل کنه این گوی این میدان. برای چی دعوا میکنی؟ هر کی میتونه مشکل مردم رو حل کنه بیاد کمک بکنه ما مشکل مردم رو حل کنیم. و برای حل این مشکل باید بگیم چه منطقه ای رو چه کسی چه خدماتی رو باید بده و چه گونه باید بده. در نتیجه تو این مساجد علاوه بر این که ما به اسم دولت باید کمک بکنیم که باید بکنیم و خواهیم کرد در حدی که هست، اما مثلا اینکه تو اون محل هم هستن کسانی که میشه یک کمک‌هایی ازشون گرفت که بیان برسن به زندگی مردم، به معیشت مردم، به مدرسه بچه‌ها. کاری نداره در یه مجموعه حالا چند تا مثلا سرپرست خانوار وجود داره، چند تا مشکل وجود داره، چگونه میشه مشکل اونا حل کرد؟ اونا بشینن فکر کنن حل میکنن. مسجد که فقط جای نماز خوندن نیست، مسجد جای اقامه نمازه. این کلا برای اداره مملکت رو مردم حساب کرده، بعدش هم اصلا به سیسش میخوره تصمیم گیر باشه واسه مذاکره و آینده مملکت و ترامپ و اینا. اصلا این نه. فکر کنید رئیسی یا روحانی یا هر ننه قمر دیگه‌ای توانایی اختیار اینو دارن که خودسر همچین تصمیمات بزرگی رو بگیرن؟ یه قانون پشمکی که وضع میشه تو مجلس باید بفرستن 100 جا تایید شه واسه اجرا، تازه تهش هم علی آقا به راحتی میتونه جلوشو بگیره. ولی خب اگه قرار باشه منطقتون این چیزا رو بفهمه که باید خط بکشید روی تمام سالایی که مثل بت رهبر فرزانتون رو میپرستیدید. فقط نکته خوشحال کننده اینه که آدمای شبیه شماها به طرز عجیبی کمن. فقط این باعث خوشحالیه. الان این یارو هم گفته جوانای زیر 45 سال تو دستشون موبایل و تلویزیون نمیبینن و نماز جمعه هم نمیرن و تازه نه شهدا رو میشناسن نه مقامات نظامی رو و نه پاسدارا رو. دیگه حالا یه ذره جناب داری کم لطفی میکنی یا اینکه نماز جمعه نمیرن و صدا و سیمای مزخرف شما رو نمیبینن و قبول دارم، ولی خدای اینجوری نیست که نظامی و پاسدارا رو نشناسن. پس چجوری فوششون میدن؟ باید بشناسی که بتونی فوش بدی دیگه. خدایی تو این زمینه آمریکا و اسرائیل هم نقش بی‌سزایی داشتن. هر کی هم که جوانای ایرانی نمیشناختن اینا میزدن پرپرش میکردن، میرم از صدر اخبار. خب جوان ایرانی هم شناخت پیدا میکرد و سوژه جدی واسه فوش دادن پیدا میکرد، مثل همین صدرضی و نمیدونم زاهدی و فخری زاده که حالا درست پاسدار نبود ولی به هر حال، یا اصلا همین حاج قاسم خیلی مردم رو شناخت نداشتن. همین آقای ترامپ که میرید دستشو میبوسید زد براشون فاجعه رو آفرید، بیشتر در دل جوانای ایرانی عزیز شد. هی بیشتر بهش توجه کردن، توجه خوب. بعدم بابا جوان زیر 45 سال و میانسال بالای 50 سال و کهنسال بالای 80 سال توی این مملکت صبح تا شب لنگ یه لقمه نونه، لنگ جور کردن پول قسطان، لنگ اجاره سر ماهن. شما خودتون که خوب میدونین مستاجری چجوریه. همه مستاجری رو چشیدین؟ خب بله زیاد. بله به فکر مستاجرات حتما. تبریز که من کار میکردم اون موقع مستاجر بودم. بله
تلخ مستاجری چشیدی؟ منم جوانی مستاجری کشیدم ولی زیاد نه، چون بیشتر پیش پدرم بودم. من مستاجرم. چطور این رئیس بنیاد مسکن مستاجره؟ مستاجری مثل اسناب رئیس کمیسیون عمران هست. شما طعم مستاجری چشیدین؟ بله مستاجر بود. الان نه ولی بودم، بله سالها مستاجر بودم. چی؟ 7 سال، حدوداً 7 سال مستاجر بودم. کسی که قرار امروز تصمیم بگیره برای مستاجر خودش مستاجر. به مسئولین رو میبینه آدم کیف میکنه. یکی از یکی مستاجرتر، یکی از یکی گرفتارتر، فیشای حقوق نجومی و استفاده از رانت‌های دولتی و هزار کوف و زهرمار دیگه همشون مال منه. ولی حالا از این حرفا بگذریم، میخوام یه کلیپ بذارم برای اون دخترک وحشی عفیف که اول برنامه ویدیوشو پخش کردم، بلکه دلش آروم بگیره، اینقدر پاچه اینو اونو نگیره. این پیام رو میدم، این پیام به گوش اونا برسه. هر گونه تعرضی، از جمله ممکنه بگن ما میخوام اقدامات محدود بکنیم. یادشون باشه ملت ایران با اقدام محدود و نامحدود کار نداره. هر گونه جسارتی به ملت ایران بشود، پاسخ ایران محدود نخواهد بود. محدوده و گسترش رو خود ملت ایران تعیین خواهد کرد. حواسشون خیلی جمع باشه. بفرما. عزت و اقتدار رو حال کردی؟ اینجوری هم نیست که علی آقا فقط دست پوزی کنه، که شاخ و شونه هم میکشن نوچه هاش. حالا اگه با این حال نکردی، این یکی هم هست، فقط متفرقه است، معلوم نیست کیه و دقیقاً کی اینو اصلا دانلودش کردن. بارک باد. هشدار به ترامپ، ما ایرانیان نمی ترسیم و نمی ترسانیم، پس غلط زیادی نکن، بزنی میزنیمت که بلند نشی. نتانیاهوی بی پدر و مادر، آرزو به گور ببری که در سر داری از نیل تا فرات و همدان. پس ما باید در برابر غرب وحشی قوی عمل کنیم، زیرا آنها به قدرت احترام میگذارند نه به حق. پس مردم شریف ایران، آمریکا دنبال توافقی آن هم مدل کشور لیبی، برچیده شدن توان موشکی و هسته‌ای. پس ما مذاکره مستقیم نداریم، بلکه جنگ مستقیم داریم. به به، نوچه های علی آقا، یکی از یکی با صلابت‌تر، یکی از یکی با شهامت‌تر، آدم اصلا لذت میبره. فقط هارت و پورتاتون که تموم شد، روغن به مقدار لازم تهیه کنید برای مذاکره هفته بعد. لازمتون میشه گوگلیای خشن. این وسط سوالی که ذهن من و بیننده ها درگیر کرده اینه که شما که انقدر بزن بهادر و جنگیید، از وعده صادق 3 چه خبر؟ وعده صادق 3 رو دقیقاً علی آقا کرد کجا؟ چون خبری ازش نیست. نه تنها از وعده صادق 3 جرئت نداره حرف بزنه علی آقا، بلکه راجع مذاکره هم دیگه حرف نمیزنه. بدبخت دیروز رفته توی زیرزمینی جایی با فرماندهای نظامی دیدار داشته، از دیوار صدا در اومد راجع مذاکره. از این نکبت مقتدر نه، ای کپک بزنه به اون صلابتت که وجود نداری بیای بگی های ارزشیای پهن مغز. تو جمهوری اسلامی حرف منه، پس این احمقان که رفتن مذاکره به حرف من رفتن. خفه خون بگیرید بشینید سر جاتون. از دیکتاتورم بنجل و دورزاییش افتاده گیر ما. ای خدا. حالا ولی شما این شماره رو لطفاً یادداشت بفرمایید، توی گوشیتون سیو بکنید. هم از طریق واتساپ، هم از طریق تلگرام میتونید ویدیوهاتون رو به دست من برسونید. و این هم آیدی تلگرام برنامه است. لطفاً روی ویدیوهاتون صحبت بکنید، زمان و مکان بگید و اگه اولش هم بگید سلام سالومه، خیلی ازتون ممنون میشم. با ادامه من و تا برمیگردیم. شما میدونید من چقدر دوستتون دارم و تا آزادی ایران اینجا همه چی در هم خواهد بود. همتم بدرقه راه کنی طایر قدس، که دراز است ره مقصد و من نو سفرم.
رفقا با درود بیکران، امیدوارم خوب باشید و تندرست. تینا خانم با درود. با درود به شما. خوشحالم در خدمتتون هستم. منم همچنین، هم من هم بینندگانمون مطمئنم خوش برگشتی در کل. دورت بگم پیش از اینکه بخوایم آغاز کنیم و بحث رو اینجا، من تشکر ویژه هم از شما بکنم، هم از علی همدانی عزیز. با اینکه مشغله و کار فراوان داشتید، این نبود ما رو گردن گرفتید و جاش پر کردید. خیلی ازتون ممنونم. خیلی هم از علی همدانی ممنونم که قبول زحمت کرد با اون اجرای جذاب و دوست داشتنیش. خیلی سپاسگزارم ازت رفیق. تینا عزیز دوست داشتنی، دو شبی که من نبودم بحث به شدت جذاب رو دنبال کردید که اتفاقاً امروز هم خبرهایی اومد از دونالد ترامپ که بحث دو شب گذشته میخوره. نتیجتا گفتیم همون بحث رو امشب دنبال کنیم. دوستانی که در جریان بودن میدونن قضیه از چه قراره، دوستانی که در جریان نیستن و از همینک بحث رو میخوان دنبال کنن بهشون بگم که در دو شب پیش بحث این بود که روند مذاکرات به چه سمت و سوی خواهد رفت، ما ایرانیان چه باید بکنیم، خواست شما چیه. راجع به مسائل با هم صحبت کردیم، خوراک ذهنی به هم دیگه دادیم، نظراتتون رو گفتید. در ادامه اون بحث می‌خوایم امروز گفتگو رو دنبال کنیم و اینکه اصولاً چرا ما ایرانی‌ها، این دیگه بحث جانبیه و مهم باید بهش بپردازیم، که چرا ما ایرانی‌ها اصولاً در معادلات سیاسی و جهانی هیچ جا روی خودمون هیچ حسابی باز نمی‌کنیم. البته نگیم ما ایرانی‌ها دیگه، چون همه که این همه نیستن. مثلا من دست بیشتر جامعه رو دارم میگم. یه سری آدم خودباور داریم خب قطعاً. آره، چون میتونی از توی تماسایی هم که گرفتیم بگی، یعنی یه عده از مردمی که به خودشون باور دارن، یه عده بنا به تجربه زیستشون، تجربه تاریخیشون، به هر حال فکر میکنن که این آمریکا یا اسرائیل یا کشور دیگه هستن که تعیین کنندن. اونا میتونن سرنوشت. به تینا، از فضای مجازی و روایت‌های گوناگون و این پلتفرم‌های پر سر و صدا و پردعوا که بیایم بیرون، یه مقدار تو دور و بریای خودمون دوست، فامیل، آشنا، رفیق بخوایم نگاه بکنیم که بالاخره میگن مشت نشانه خروار است دیگه، میبینیم که دست بیشترشون با این روی کرد باهات صحبت میکنن که آقا تا نخوان نمیشه. من رو سخنم با اوناست واقعا که چرا رو خودمون حسابی نمیکنیم، ولی تو داری درست میگی. من باهات موافقم که داریم کسایی که وایسادن پای میهن، از همه چیشون گذشتن. اونایی هم که اینطوری فکر میکنن وایسادن پای میهن، اونا هم وایسادن، ولی باید به خود باوری برسیم دیگه. دقیقاً. پای میهن بیستی و بدون اینکه رو خودت حسابی بکنی فایده نداره. دقیقاً. به گفته شاهنشاه آریامر پادشاه فقید فرموده بودن که ملتی که روی خودش حساب نکنه بازنده است. بله، اتفاقا مرتبط میشه. ما در طول برنامه خبر یه دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا یک نشست خبری رو داشت با رئیس جمهور السالوادور. رفیق منم رئیس جمهور السالوادور. منم همینطور. عالی کار کرده. حالا میگم چرا مثل آرژانتین دقیقاً، خاویر میلی. و این جالبه، دلم میخواد که صحبت ها رو بریم گوش بدیم. چون تازه است، راجع به ایران هم بوده. و بعد مرتبط میشه به تماس های امشبمون، صحبت رو گوش بدیم. خب پس این صحبت ها رو بشنویم، نظرتون راجع به صحبت رو بشنویم، بعد شروع کنیم تماس گرفتن. رفقا بریم ببینیم آقای دونالد چی گفته. Iran wants to deal with us, but they don't know how. They really don't know how. We had a meeting with them on Saturday. We have another meeting scheduled next Saturday. I said, that's a long time. You know, that's a long time. So I think that might be tapping us along. But Iran has to get rid of the concept of a nuclear weapon. They cannot have a nuclear weapon. He can't have a nuclear weapon. Nobody can have it. We can't have anybody having nuclear weapons, you know. We can't have nuclear weapons. And I think they're tapping us along because we're so used to dealing with stupid people in this country. And I had Iran perfect. You had no attacks. You would have never had October 7th in Israel, the attack by Hamas, because Iran was broke. They were stone cold broke when I was president. And I don't want to do that. I want them to be a rich, great nation. The only thing is, one thing, simple. It's really simple. They can't have a nuclear weapon. And they got to go fast because they're fairly close to having one. And they're not going to have one. And if we have to do something very harsh, we'll do it. And I'm not doing it for us, I'm doing it for the world. And these are radicalized people, and they cannot have a nuclear weapon. دو نکته. یکی این که زمان چقدر برای ترامپ مهمه. مثل رئیس جمهورهای قبلی و دولت‌های قبلی نیستش که حالا آقا بشینیم پای مذاکرات، بریم تا ماه آینده یا فروردین ماه سال جاری. خیلی عاجبه. یکی دیگه هم این که میگه آقا خیلی ساده است صحبت، نمیتونی سلاح هسته‌ای داشته باشی، هر کار میخوای بکنی بکن. و این من فکر نمی‌کنم از زبان کرامت باشه و از زبان احترام باشه، از زبان زور داره با جمهوری اسلامی صحبت میکنه. حالا جمهوری اسلامی و دار و دستش هر جور میخواد اینو بسته‌بندی بکنن و تحویل مردم بدن، ولی زبان زور است.
بله درسته. جالبه همین که اشاره کردی، دونالد ترامپ 1 هفته رو میگه که زمان زیادی گذشته. حالا شما فکر کن که اگر که حالا اینا هی بخوان بشینن هی کشش بدن و اینا، خب این چنین چیزی امکان پذیر نیستش. ولی من میدونم که جمهوری اسلامی و دستگاه پروپاگانداش از اینم خیلی استفاده کردن که میخوان که خواست ایالات متحده رو صرفا تقلیل بدن به بحث هسته‌ای. اتفاقا این چیزیه که شاید بعدشون هم نیاد. یعنی ممکنه که یه چراغ اگه به قیمت موجودیتشون تموم بشه، فعلا اینو بدن تا ببینن دیگه از این ستون به اون ستون فرجه دیگه. این جمهوری اسلامی همیشه همین بوده. ما حالا این بگذره 4 سال دیگه ببینیم چی میشه. فعلا هم وا بدین رو بحث هسته‌ای ببینیم چی میشه. درست واسه همین ما رو خودمون حساب کنیم، چون اینا ممکنه با همه وارد مذاکره بشن، به همه سری امتیازا بدن برای بقای خودشون هر کاری بکنن. تکلیف ما چیه این وسط؟ دقیقاً. یعنی اون چیزی که ببین الان جمهوری اسلامی داره راه حل خودش رو پیاده میکنه. ما مردم ایران کجای این معادله هستیم؟ دلم بخواد برگردیم رجوع کنیم به احمد کسروی نازنین. واقعا تلفن‌هایی که این 2 شب شنیدم و یه تعدادی از دوستانمون که میفهمم چرا چنین حسی دارن بر اساس تجربهشون و حس میکنن که خودشون شاید نقشی ندارن و تا آمریکا و کشورهای دیگه نخوان تغییر اتفاق نمیفته. دلم میخواد رجوع کنم به احمد کسروی و کتابش که سرنوشت ایران چه خواهد بود 80 سال پیش. اینو ما یه پکیج، یعنی پکیج که نیستش، یه حالت گرافیکیه که بیاد چهره کسروی عزیز و کتابی که نوشته که دوستان بتونن داشته باشن، آشنایی هم با جلد کتاب پیدا کنن. اگه خواستن تهیه کنن البته ما شما توضیحاتو بده. بله دقیقا این جلد این کتاب هست و من واقعا توصیه میکنم که بخونیم. البته توصیه من فرق داره با اون کسایی که میاد کتاب بخونیم. من میخوام پیش درآمد این کتابو با هم دیگه یه مرور کنیم، بعد بیشتر راجع بهش صحبت کنیم. کسروی در همون ابتدا میگه سرنوشت ایران در دست شماست. سرنوشت ایران آن خواهد بود که شما بخواهید و از راهش بکوشید و به انجام رسانید. خدا کسی را برای بدبختی و بیچارگی نیافریده. به پیشانی کسی چیزی نوشته نشده. سرنوشت یا بخت نتیجه کارها و کوشش‌های هر کسی است. این کتاب 80 سال پیش توی اون بحبوحه فرقه دموکرات آذربایجان که تلاش می‌کردن در همکاری با اتحاد جماهیر شوروی آذربایجان رو از ایران جدا کنن، پیشوری و دار و دستش، که در اون زمان خب احساس میکنه کسروی که این انسجام ملی در خطر، دولت مرکزی ضعیف شده و خب ما باید واقعا همه یه فکری کنیم و یه فکر چاره‌ای کنیم وگرنه ایران نابود خواهد شد. من فکر میکنم که اینا روشنفکر حقیقی البته اینه. من فکر میکنم اینو باید حتما راجبش صحبت کنیم، با شجاعت هم صحبت کنیم. من اصلا نه مثلا نگرانی از این دارم که یه تعدادی از کسانی که ژستای مثلا روشنفکری میگیرن یا از نگاه بالا به پایین دارن بگن که آره این کسایی که در رسانه‌های زرد من و تو نشستن و روشنفکر ستیزن و روشنفکران رو مسخره میکنن. اصلا اینطوری نیست. ما حسابمون با ایرانه، حسابمون با مردم ایرانه. میخوام بگم که متاسفانه فضای اندیشه در ایران تحت سیطره اندیشه چپ و اتفاقاً حزب توده و تبلیغاتش بوده و کسانی که به مردم ایران تبلیغات فراوان روشون شده و به مردم ایران به عنوان روشنفکر مرتب معرفی شدن و ما انقدر نام اینها رو شنیدیم، امثال شاملو، براهنی، دیگه خسرو گل سرخی رو که دیگه فکر میکنم الان دیگه همه باهاش آشنا شدن، جلال آل احمدها، علی شریعتی ها، اینا رو به عنوان روشنفکر معرفی کرد. لیستشون خیلی زیاده. خب اینها تاریک اندیشن. اجازه بدین که این واژه روشنفکر رو باز پس بگیریم مانند خیلی واژه‌ای دیگه که به اون به یغما رفته. بله. و تقدیمش کنیم به همه کسانی که روشنفکران حقیقی بودن، با عملکردشون و آثارشون سعی کردن من و شما و ایران رو یک قدم به پیش ببرن. و این خیلی مهمه. امروز هم بیش از هر زمان دیگه‌ای برای اینکه به خودمون اعتماد کنیم بهش احتیاج داریم. و در این راه چه جانفشانی ها کردن. همین از احمد کسروی عزیز و دوست داشتنی دور نشیم. من خدمت دوستای عزیزمون به ویژه نسل جوان اگه آشنایی ندارن با این چهره بزرگ و
تاریخ کشور معاصر کشورمون بگم که احمد کسروی روشنفکر برجسته منتقد اجتماعی دوران پهلوی بود. باور داشت که ریشه اصلی مشکلات ایران در درون جامعه و فرهنگ خود ماست، نه در دخالت بیگانگان. او معتقد بود که مردم ایران باید با تکیه بر خرد، دانش و اراده خود مسیر اصلاح پیشرفت رو پیش بگیرن. با خرافه و اسلامگرایی و تمرکز دین و مذهب در جامعه به شدت مشکل داشت و سر همین افکارش هم به دست فدایان اسلام در ساختمان کاخ دادگستری به همراه منشیش سلاخی شد. فکر می‌کنم 7 گلوله بهش زدن، 27 ضربه چاقو تیکه تیکش کردن تو کاخ دادگستری. همین آقایون امام به صحرا، همین آقایون فدایان اسلام که احساس کردن صحبت‌های احمد کسروی داره جامعه رو بیدار می‌کنه. بله دقیقاً. حالا من اتفاقا می‌خوام به یه جاهایی برسیم که از بینندگان عزیزم بشنویم و دلیلش هم همینه که میخوام بگم این موضوعی که چرا ما ایرانی‌ها بعضیا فکر میکنیم که همه چیز از دست خودمون، از توان ما خارجه و این دیگریه که باید بیاد سرنوشت ما رو تغییر کنه. یه بخشش برمیگرده به همین تاریک اندیشان، به همین کسانی که اتحاد جماهیر شوروی و حزب توده در معروفیت و شهرتشون خیلی نقش داشت. اینا اگه شما روند کارشون رو دنبال کنی، خب روند حالا آثاری که داشتن، اظهار نظرهایی که راجع به ایران، راجع به ملت ایران و راجع به تاریخ ایران کردن، همه از جنس تحقیرآمیزه. ادامه اینها، نسل‌های بعدیشون که امروز میشنویم میان به مردم میگن شما نمیفهمی، برو بشین کتاب بخون تازه بفهمی. برای همین گفتم منظور ما این نیست که حالا ما باید بشیم کتاب بخونیم بفهمیم. خب که میگن ما بهتر میدونیم، شما حالا برو بشین خودتو درست کن، برو ببین اول میفهمی بعدن فکر آیندت. اینا یک کوچیک کردن جامعه، تو سر جامعه زدن، تاریخ جامعه رو پنهان کردن، تاریخ ایران رو تحقیر کردن، ملت ایران و فردوسی رو مسخره کردن، زبان فارسی رو مسخره کردن. رو به سخره گرفتن. دقیقاً. اینا مثلا شاعران ملیگرا رو میگفتن، اینا میخواستن نشون بدن که انسان‌های مرتجعی هستن، اینا طاغوتیان، اینا مثلا ملیگراها رو میخواستن اتفاقاً مرتجع نشون بدن و میخواستن بگن هر کسی که به ایدئولوژی چپ نزدیک باشه انسان پیشرویه. همینجوری هم مدش کرده بودن دیگه، زمان اصلا چپ بودن مد شده بود که از اون عینکا بزنی و 2 تا کتاب بگیری دستتو. دقیقاً. و مودش کرد. یه بخشی از این احساسه که در مردم در جریانه، میخوام بگم که نتیجه عمل کرده اینا هم هست. تحقیر سیستماتیک در دهه‌ها به اینجا منجر میشه. حالا تو طول خیلی با این گفتم موافقم. میون تماسو دوباره بیشتر با هم صحبت میکنیم. رفقا، ادامه گفتگوهای 2 شب پیش رو ادامه خواهیم داد و نظر شما رو درباره روند مذاکرات و تأثیرش بر سرنوشت ایرانیان خواهیم پرسید. در کنارش اگر دوست داشتید که ما خیلی مایلیم بشنویم، این پرسش رو پاسخ بدید که ما در معادلات کجا رو خودمون حساب میکنیم و اگر حسابی نمیکنیم دلیلش چیست. در این باره باید با هم دیگه صحبت بکنیم. شماره تماس برنامه براتون زیرنویس شده، من هم براتون میخونم: 2044 1273 033 195. این کیو آر کد هم اگر اسکن بکنید، شماره اگه این شماره اگه مسدود بشه، شماره رو به روز رسانی بکنیم، جدیدش بکنیم، با اسکن کردن اون کیو آر کد میتونید شماره جدید رو نمایشگر گوشیتون داشته باشید. ما بی‌صبرانه منتظر تماس‌های پرمهر رفقامون هستیم که برنامه رو ببریم جلو. پیش از اینکه تماس وصل بشه، تینای عزیزم، 3 تا دلیل من تونستم پیدا کنم برای اینکه ما چرا رو خودمون حسابی نمی‌کنیم. به اون صورت تجربه تاریخیمون بوده، ناامید از تغییر درونی بوده و نقش رسانه‌ها و تبلیغات، همونطور که تو بهش اشاره کردی. توی ناامیدی از تغییر درونی میگه وقتی سالها تلاش‌های فردی و جمعی نتیجه ملموسی ندهد، طبیعی است که ذهن به سمت نجات از بیرون متمایل شود. درسته. و در رابطه با نقش رسانه‌ها و تبلیغات میگه رسانه‌های فارسی زبان خارج از کشور و حتی برخی جریان‌های داخلی خواسته یا ناخواسته این باور را تقویت کردند که تنها با فشار خارجی تغییر امکان پذیر است. اتفاقا بخوام بگم که دوستانی که تماس گرفتن و به این اشاره کردن که تا آمریکا مثلا نخواد، تا اسرائیل نخواد اتفاقی نمیفته، باید آگاه باشن که جمهوری اسلامی هم از این موضوع استقبال میکنه. برای اینکه میگه خیلی خوب شما بشین، اینا براتون کارو انجام میدن، شما نگران نباشید. خب اینا باید خیلی بهش آگاه باشیم. کاملا باید موافقم. بریم سراغ تماس‌ها. خانم طاهره از تهران نخستین تماس امشب هست، بهمون زنگ زده. طاهره خانم درود بر شما، رو خط هستین. سلام. به روی ماهتون خانم. خسته نباشید. سپاسگزارم. شما هم. امید همکارتون سلام عرض می‌کنم خدمتتون. درود به شما. خوبی شما؟ خسته نباشید. من واقعا از این دست رژیم خسته شدم. واقعا خسته شدم.
خب همه خسته‌ایم خانم طاهره، باید کاری انجام بدیم و بتونیم از شهرشون راحت بشیم. به نظر شما چه باید کرد که از این شر، از این خستگی که شما داری ازش صحبت میکنی راحت شیم، زودتر رها شیم، آزاد شیم؟ واقعا باید رها شیم، چون واقعا من پدرم خدا بیامرزتش سرباز رضا شاه بوده. من خودم زمان شاه با اینا درگیر شدم. با کیا طاهره جان؟ با این رژیم درگیر شدم. پدرشوهرم میگفت نکن، تو رو خدا نکن، حسن سربازه، شوهرم سرباز بود. بله درسته. طاهره جان، شما چی فکر میکنید؟ آیا شما هم فکر میکنید که، میخوام نظر شما رو راجع به روند مذاکرات اولا بدونیم و فکر میکنید که ما با این خستگی مذاکره اصلا به درد نمیخوره. بله اصلا به درد نمیخوره، فقط ما رو گذاشتن سر کار. خب فکر میکنید که چه باید کرد؟ باید مردم بلند شن، فقط باید مردم بلند شن. بله. و فکر میکنید طاهره جان، شما ایران هستید، فکر میکنید که چه شرایطی و عواملی باعث میشه که دوباره ما یک اعتراضات عمومی گسترده داشته باشیم؟ ببینید الان بازنشسته ها بلند شدن. من خودم بازنشسته کشوری هستم. بازنشسته ها بلند شدن و الان اولتیماتوم دادن که بازنشسته های شرکت نفت بلند شن. 27م چیز دارن، راهپیمایی دارن در صنعت نفت تهران. بله و امیدوارم این واقعا ببخشید من فکر کنم ساعتشون تموم شد، پوزش میخوام ازشون. اگر این اتفاقها داره میفته، این فراخوان‌ها داده میشه، این تجمعات، گرد همایی‌ها، پارسیش رو بگیم، قرار بناست برگزار بشه، دوستانی که ملی میهنی هستن، مبارز هستن، فکر میکنن راه نجات میهن و هم میهن از همبستگی، همگرایی با هم دیگه هستش، کنارشون بیستن، لطفا تنهاشون نذارن. با نیکا صحبت کنیم. تینا از تهران بهمون زنگ زده. نیکا جان درود بر تو، رو خط هستی. درود بر شما آقای امید و درود ماهتون خانم. درود به شما. من پیشم با آقای علی حمیدانی و خانم سالمه صحبت کردم. بله. امشب میخوام راجع به قضیه مذاکره، ببینید این فقط من فکر میکنم ترامپ خیلی اون چیزی که توی مغز آقای جناب ترامپ هست خیلی متفاوته تا اون چیزی که اینها از نگاه خودشون به ترامپ دارن. چون به هر صورت مشخصه، کاملا مشخصه. توی دایجان ناپلئون آقا امید، بله. اگر نگاه کنین جناب آقای اسدالله با یه انگشت، با یه مومنت تمام چندین خانواده رو نگه داشت. یعنی میخوام بهتون بگم دیپلماسی چقدر پیچیده است. ولی نگاه من به عنوان یک ایرانی اینه که مردم چند شب پیش آقای زنگ زدن گفتن مردم دارن قشنگ رصد میکنن، همه چیزو ساکتن. من همون روزی که مذاکره بود اتفاقا سوار مترو شدم، از یه جایی رفتم به یه جای دیگه، 2 مترو سوار شدم ببینم مردم چجوری دارن دنبال میکنن این مذاکراتو. دیدم باور کنیم، به جرئت بهتون بگم اگه چندین هزار مسافری که تو مترو بودن، من فقط یه جوون رو دیدم که یوتیوب دستش گرفته بود، یعنی تو موبایلش یوتیوب بود و داشت مذاکره رو با دقت نگاه میکرد. بقیه خسته داغون از سر کار اومده و یه مش ملت ناامید خسته و داغون. این یه قسمت قضیه است. قسمت دیگه، من به عنوان یه شهروند ایرانی دارم بهتون میگم، باور کنیم مردم هیچ چشم امیدی به این مذاکره ندارن، میدونن که اینا کارشون تمومه، فقط منتظر یه بزنگاه تاریخی، عین بزنگاه مهسا، یه چیزی که یهو مردم رو تکون بده. من نمیدونم واقعا چه اتفاقی میفته. خانم نیکا، هنگامه مهسا یک هنگامه مرگ بود. ما یک دختر جوان سرزمینمون رو با قتل حکومتی از دست دادیم و مردم به پا خواستن. یعنی اگر بخوایم اتفاق بیفته دوباره باید جوان از دست بدیم، دوباره باید جون بدیم، دوباره باید خون بدیم. به زنگاه تاریخی همیشه نمیشه گفت با مرگ یه نفر به وجود میاد. میتونه یک تلنگر
اقتصادی باشه، میتونه یه تلنگر اجتماعی باشه، میتونه یک پیام خاصی باشه، میتونه نمیدونم یه اتفاقی بیفته، شاهزاده یک پیامی بدن که اصلا انگار این مردم یهو از این خواب غفلت، ببینین خواب نیستن ها، یه نوع برزخه، مثل واقعا کمدی الهی آدم وقتی میخونه برزخ و دوزخ و نمیدونم اون بهشتو، انا مردم ما توی یه برزخی گیر کردن و منتظر، باور کنی آقا امید، تینا جان من به شما بگم 99%، چون من سوار تاکسی میشم میرم با مغازه‌دار صحبت میکنم، به هر صورت با مردم سعی میکنم هی ارتباط داشته باشم، از زیر زبون مردم بکشم ببینم این مردم چشونه، همشون 99%، اگر آمار گرفتن 82%، من میگم 99% مردم میخوان شاهزاده برگرده و منتظرن. این انتظار خیلی انتظار، من فکر میکنم یه انتظار خیلی قشنگیه. دل من مثل دل خیلی دیگه که باشون صحبت میکنم همشون میگن ما منتظر یه اتفاق خیلی قشنگیم. ببینید آخه مشکل اینجاست خانم نیکا، اون اتفاق قشنگی هم منتظر مردمه. یعنی میدونی چی میخوام بگم؟ خب این دوتا با هم دیگه اتفاق میفته. ببینین امید جان یه چیزی تماسمون با ایشون قطع شد. نظر تو راجع به صحبت‌های خانم نیکا بشنوم؟ من اتفاقا متوجه هستم. ببین ما نباید بذاریم با یک فاجعه دیگه، این هم دقیقا خیلی مهمه. اتفاقا ما باید خودمون تصمیم بگیریم، تصمیم گیرنده باشیم. ولی اون بزنگاه هم متوجه هستم این که مردم ایران خیلی هوشمند شدن. امید تمام لحظات و اخبار و شخصیت ها رو همه رو رصد میکنن و من فکر میگم یه خرد جمعی وجود داره که همه رو هدایت میکنه که الان زمانشه. ولی خب میفهمم حرف تو، این که ما نباید منتظر بشیم که یعنی چه قدمی بردیم. من فکر کنم قدم بسیار مثبت، یادت باشه من توی برنامه‌ات گفتم یه قدم خیلی مهم اینه که اولین چیز اینه که شما باید آلترناتیو تو مشخص کنی و با صدای بلند نامشو فریاد بزنی. این اتفاق همین نوروز، همین قدم به قدم دقیقاً. حالا میریم جلو و اینو باید پخته تر کنیم، بیشتر میشه راجع به صحبت کنیم. میبینم تلفن‌ها خیلی زیاده. آره میبینی چه خبره؟ بریم کیش، یه سر با اون آب و هوایی که داره. خانومی نام کاوه آهنگر رو خودشون گذاشتن، به ما زنگ زدن از جزیره زیبای کیش در قلب خلیج همیشگی فارس تا ابد فارس. خانم کاوه درود بر شما، رو خط هستین. درود بر شما، وقتتون بخیر. سپاس خانم. من این اسمی که روی خودم گذاشتم به خاطر اینکه معتقد هستم کاوه آینده ایران یک زنه. بله. باید به خودمون خیلی ایمان داشته باشیم، خیلی زیاد. فقط یک خواهش ازتون دارم، این که همه زنگ میزنن میگن ما خسته ایم، ما فلان، بله همه خسته هستن دیگه، نیازی به بازگو کردنش نیست. یه راهکاری من به ذهنم رسیده، نمیدونم، من تقریبا هر شب دارم برنامه رو میبینم، محبت میکنید خانم، ولی کسی عنوانش نکرده. یه خواهش دارم، وقتی خانم تینا زحمت کشیدن، اپوزیسیون ها رو جمع کردن، صحبت کردن باهاشون، همه اپوزیسیون ها به هر حال هر بخشی یه همراهی داره، یه گستردگی جمعیتی پشتشون هست. یک کاری بکنن، یک فراخوان ملی بدن. مثلا میگن روز شنبه هفته گذشته کشاورزان اصفهان یه تجمع داشتن. خب اپوزیسیون ها بیان جمع کنن، بگن هر اپوزیسیون برای همون روز توی شهرش، قرار نیست همه برن اون روز اصفهان، نه فقط قشر کشاورز رو، پرستارا هم همون روز تجمع بکنن، بازنشسته هم همون روز، معلمان هم همون روز، همه مردم. اینطوری هم بستگی به وجود میاد. یه روز بازنشسته باشه، یه روز کشاورز باشه، یه روز پرستار باشه، خب این هم بستگی نیست، این فقط اعتراضه. قرار باشه باید تاریخ‌های مشخصی، ببینید کردستان اومدن خیلی ساده، خیلی شفاف، یه روزای مشخصی رو از بعد مرگ مهسا تا تقریبا 1 سال پیش هر چهارشنبه رو اینا، هر دوشنبه چهارشنبه بود، حضور ذهن ندارم، بله زاهدان بود، کلیه بازاری داشتن، کل بازار. خب چرا آیا فقط کردستان دخترش مرد؟ دختر ایران بود مگه ژینا؟ زاهدان هم بود تا یه مدتی. بله بله. خب بقیه شهرها چی؟ بادو شهر که نمیشه، بادو استان که نمیشه، همه
دبیرستانا یه روز مشخص رو تحسن بکنم، از خونه در نیان. من 2 سال کلا سر کار دیگه نرفتم به خاطر اعتصابات. واقعا سعی کردم دیگه نرم یه جوری، ولی خب با یه دست صدا بلند نمیشه. لطفا اگر امکانش هست یه برنامه‌ای بذارید، یه صحبتی بکنید با اپوزیسیون ها که همبستگی رو اونا قرار باشه. مردم منتظر این هستن که کسی بهش یه خط مشی بده. بله خیلی سپاسگزارم ازتون خانم. یک دست صدا نداره، اما اونورم یه ضرب مسئله داریم که میگه قطره قطره جمع گردد وانگهی دریا. بله و اشاره کردن که فراخوان بدن حالا گروه‌های اپوزیسیون. یه بحثش که خیلی مهمه امید اینه که به هر حال شما باید تلاش کنید که جایگاهی رو در بین افکار عمومی ایرانی‌ها، یعنی بحث اعتماد بحث راحتی نیست. اعتماد در اثر شناخت و عملکرد به وجود میاد. خب تعدادی از این گروه‌ها 2 سال آغاز به کار کرده بودن، مثلا باشون تازه هستن. یه مسئله که وجود داره اینه که همینجوری هم صرف فراخوان دادن نیست، یعنی این خودش شرایط ویژه‌ای میخواد. اتفاقا به باور من این دوستان باید چنان عملکردی داشته باشن که نتیجه عملکردشون در بین افکار عمومی و خصوصا در داخل کشور بتونه بازتاب داشته باشه. 100% باید موافقم. اصلا که بحثای ما نباید از احزاب گوناگون بیاریم بگیم آقا چه خبر، شما باید یه کاری انجام بدیم ما بیایم خبرتو کاور کنیم. بله دقیقاً هم درست. یکی دیگه از دوستان به نام محمود از جزیره خارک بهمون زنگ زده. اون هم در خلیج همیشگی فارس به کوری چشم دشمنان چشم تنگ زادگاه ما داریم. محمود جان پرید تماس. ای بابا اگه خوب شد یه مقدمه چیدم واسش، یعنی واسه صحبتش قطع میشد. اون بدتر بود، اون بد بود. بریم تهران با رضا صحبت کنیم تا بچه‌ها تماساشون دوباره وصل بشه. رضا جان درود بر تو، رو خطی رفیق. درود بر شما. بروی ما. درود به شما. شب شما هم آروم. مزاحم شدم. استاد برنامه خودتونا. خواهش میکنم، مرسی از لطفتون. در خدمتیم. من یه صحبت کلی داشتم، شاید با برنامه شما همخونی نداشته باشه، ولی من توصیم به قشر خاکستری ملت ایران اینه که اون کلید وجدانشون رو روشن کنن. اگر تمام ملت ایران اون کلید وجدانشون رو روشن کنن، قطعا مملکت ما گلستان خواهد شد. و با حمله آمریکا، با مذاکره، با این ور با اون ور، ما به جایی متاسفانه نخواهیم رسید. توی این 46 ساله نشون دادن. رضا عزیز و دوست داشتنی من، جمهوری اسلامی و این حکومت منحوس هم برای ما مذاکره نمیکنه، برای بقای خودش داره مذاکره میکنه. اینا فقط به فکر خودشون بله. اینو تمام ملت میدونن، ولی من نمیدونم چرا سکوت میکنن و متاسفانه اینا هم همچنان از این سکوت ملت سوء استفاده میکنن و همش به فکر خودشون هستن. راهکارت چیه؟ پیشنهادت چیه رضا؟ من نمیدونم، فقط سکوت میکنن رضا جان. کلید وجدانشون رو روشن کنن و به خودشون بیان. تا کی میخوان زیر بار ستم مثلا دست و پنجه نرم کنن با اینا؟ بله. عرض من اینه که فقط ملت ایران به خودشون بیان. تا کی میخوان تحمل کنن این همه ظلم و ستم؟ از این دم از شیعه امام حسین میزنن و امام حسین گفته تحت هیچ شرایطی زیر بار ظلم و ستم نرید و این همه ستم رو دارن تحمل میکنن و به راحتی. و یه نکته دیگه جسارت میکنم به ملت ایران، تا زمانی که مردم ایران دستشون تو جیب همدیگه باشه و از همدیگه بزنن و امرار معاش کنن، هیچ اتفاقی در این مملکت نخواهد افتاد. هیچ اتفاقی. بله. وقتی به اینجوری بتونن امرار معاش کنن و روزیشون رو به سر بگذرونن، هیچ اتفاقی تو این مملکت نخواهد افتاد، مگر اینکه همه به خود بیان و بالاخره یه تأثیر اثری بدن و من رضا جان یه سوال ازتون دارم. ببینید شما در ایران زندگی میکنید، وقتی ما با یک حکومت تمامیت خواهی روبرو هستیم که ارتباط طبیعی مردم و ملت رو با ساختار اقتصادی قطع کرده، با ساختار سیاسی قطع کرده و متاسفانه اکوسیستمی رو به وجود آورده که به قول شما مجبورن دست تو جیب همدیگه بکنن. یعنی این هم باید در نظر. یه چیز دیگه هم رضا جان نگاه کنیم، از سال 1401 متاسفانه از اون اتفاقی که برای مهسا افتاد تا به امروز ملت ایران چه قدم‌هایی رو چقدر اومده جلو به نظر شما؟ یعنی من بحثم اینه که ملت ایران سکوت نکرده. ما باید یادمون نره، فراموش نکنیم که از 1401 تا به امروز چقدر اومدیم جلو.
ببین اینطوری نیست که از پس سال 57 تا امروز همه میخواستن برانداز باشن. این حقیقت نداره. اصلا تینا بیا مبدا رو ببر عقب‌تر یکم. از این که خمینی رو تو ماه ببینیم تا به امروز چقدر اومدیم جلو. آره یعنی مردم ایران ما باید این سفر و این مسیر رو ببینیم. چقدر شانس دادن به اصلاح طلب، چقدر شانس دادن به هر دلیلی به روحانی رأی دادن از 1401 ولی تا به امروز چقدر قدم برداشتن. یعنی من میگم که ما نباید خیلی اون قدم‌های بزرگی که در این شرایط برداشتیم و نادیده بگیریم. رضا جان خیلی سپاسگزارم از توضیحات تینای عزیزم. بذار سری بزنیم به سپاهان اصفهان با مهدی صحبت کنیم. مهدی جان درود بر تو، رو خط هستی. سلام آقا امید. به روی ماهت. امشب تو برنامه ما ظهور کردی استاد. ما مخلصی خود دو برنامه دورت بگردم که نبودی ما دق کرده بودیم. نفرما من راننده کامیونه آقا به به خدا با عشق با صفا، اهل جاده، اهل چای آتیشی، اهل نیمرو صبح. به به ما در خدمتیم. به خدا سنفی ما عاجز شده. همه معطلینن که یکی فقط بگه این کارو بکن. بخوابونم ده شهر رو بکنم. مهدی ببین اصلا حمل و نقل کشور رو دوش شماست. ای کاش بتونید انجامش ندید. ای کاش فلج کنید جمهوری اسلامی رو. یه سری کار هست بهش میگن خرابکاری های شرافتمندانه. کاش اون کار رو انجام بدیم. حرفی ندارن الان همه عاجزن. یه جو پلاستیک 60 میلیون تومان. خب دادا تو چند تا دنده باید چاق کنی بشه 60 میلیون که یه جو پلاستیک بخری؟ من باید 3 سرویس برم مشهد بیام که بتونم یه جو پلاستیک بخرم. با اون خطرات جاده، با اون راهها، با اون داستان. خب ما 2 ماه 3 ماه اگه دست به دست هم دیگه بدیم اینا رفتن. 2 ماه 3 ماه اگه سختی بکشیم، فکر سود شخصی نباشیم، فکر کار نباشیم، بذار گشنگی بکشیم، بذار بدهی بیاد، بذار چکا برگشت بخوره. 2 ماه 3 ماه یه اعتصابات سراسری کارو در میاره. همه این بچه‌هایی که تو این پایان اصفهانن آمادن. منتاش یکی میخواد که فرمان بده. یه رهبر میخواد بیرون بگه آقا مثل آقای رضا شاهی دوم بگه آقا فلان روز همه بریزین بیرون، همه بریزن بیرون. به خدا مردم آمادن. جونش از لبشون رفته تو سرشون. همه آمادن. شوخی نیست. 4 روز پیش که اینا رفتن مذاکره اول اینکه جنس ارزون شد یکی رو لپ دوبیا چیزی 110,000 تومان رفته بود. یه رو قن نباتی 90,000 تومان یه شیشه. ببینم مهدی مگه نمیگن دور مذاکرات که آغاز شد قیمت دلار افتاد پایین؟ پس چرا کالاها قیمتش نیومد پایین؟ نوسانگیری میکنن. بابا 1 کیلو برنج 40,000 تومان شمالی گرون شد به خدا. ای وای. هر چیزی شما دست بزنید روز تا اینا رفتن مذاکره گرون تر شده. بله کاملا باید موافقم. مردم عاجزن. مردم ها به سرشون رسیده به لبشون به قولی ما احسانیا. فقط معطلم که یه چی بگه آقا 22 25 30 1 10 شنبه بریزین بیرون چطوری مردم میریزن بیرون. متوجهم. باید ببینیم معطلم که آقا این شاهزاده یه دستور بده. ببین من خودم به خدا پیروز تو پایانم گفتم من 58 سالمم. اولین گلوله رو حاضرم بخورم بمیرم که بتونم راحت زندگی کنم. دورت بگردم. درست میشه رفیق. درست میشه. ولی باید ما از یه خواب زمستانی طولانی مدت بلند شیم، دست به دست هم بدیم. میهنمون اشغال شد. آقا یه نیروی اشغالگر و یه نیروی شر اومده میهن رو اشغال کرده. میخوای چیکار کنی؟ اینو برای خودمون بپرسیم، مدام از خودمون بپرسیم. آره مسئله اشغال هم نیستش، فراتر از اون موجودیت ایران و موجودیت خود اشغال کنه همه رو بین میبره. با یه دوستی صحبت میکردم اینقدر بحرانا زیاده متاسفانه خیلی مسائل برای ما عادی میشه. امید با یه دوستی در ایران صحبت میکردم، کارشناس محیط زیست بود، میگفت در خیلی از شهرهای ایران مردم نمیدونن رو هوا دارن راه میرن. منظور این پدیده فرونشست بود. این دوست به من گفتش که فکر کن یه روز چششون رو باز کنن میبینن پرسپولیس تخت جمشید کامل رفته زیر زمین، حافظیه کامل زیر زمینه. خب و میگفت اینی که بعد یه تصویر آخرالزمانی به من داد، گفتش که اصلا وحشت کردم، یعنی تصورش برام. بعد گفت این که دارم بهت میگم این تصویر آخرالزمانی من به تو نمیدم. مسئله اینه که مردم
این ما انقدر بحران پشت هم و شما معمولا هم بدیهی ترین بحرانی که حیات روزمره رو تهدید میکنه خورد و خوراک روزانته دیگه. دیگه فکر نمی‌کنی به اینکه رو هواداری راه میری، فقط یه روز راه میری پایین. خب و خیلی موارد مثلا این فیلم‌ها که می‌بینیم ماشین وایساده یوز اتوبان فقط هم این نیست، یعنی یه سری آمارها و یه سری داده‌ها هستش که خود جمهوری اسلامی و مسئولینش از من و شمایی که اینجا نشستیم بهتر میدونن که با چه فاجعه‌ای ما روبرو هستیم. مسئله واقعا به نظرم حیاتیه برای ما. حیاتیه و اگه نجنبی مثلا کلا حیات سرزمینی و خودمون زیر به عنوان یک ملت رفته. ما ممکنه بله کاملا باید الان 8 میلیون که این ور اونور دنیا آواره ایم. با 90 میلیون درون هم نمیدونم چه خواهند کرد، اما خب اگر ما دست به دست هم بدیم گردن غولو میشکنیم. ولی خیلی کار کردن. همین خیلی کارا کردن. من چند شب به کارامون توی 1401 اشاره کردم، باز تو طول برنامه میگم فکر نکنین کاری نکردی. بله میگه وای اگه ما قیام کنیم تقویم سرش شلوغ میشه. اینو دیگه من نمیگم، تاریخ مگه دروغ میشه. بریم کجا؟ بریم لاهیجان، بریم بندرعباس، بریم مشهد، بریم کرمان، بریم مشهد، بریم با وحید صحبت بکنیم. وحید جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی رفیق. سلام، وقتتون بخیر. به روی ماهت، زمان شما هم شاد. مرسی، متشکرم. خدمتتون عرض کنم که من در مورد شاهنشاه آریامر چند تا صحبت می‌خواستم بکنم. نکته اول این که خیلی از دوستان فکر میکنن شاهنشاه آریامر دلیل رفتنشون از مملکت چی بود؟ همه فکر میکنن خب آمریکا، انگلیس تا حدودی البته که پشتیبان شاهنشاه بود و چی شد که از کشور رفتنشون. سوالش خیلی راحت میشه اتفاقا جواب داد به این موضوع. شاهنشاه به خاطر هزینه‌هایی که میکردن در آمریکا و اینکه حتی روی انتخابات آمریکا خیلی تاثیرگذار بودن. نمونهش این که ترومن زمانی که میخواستن بشن رئیس جمهور آمریکا بسیار کمک مالی که گرفت از شاهنشاه و خدمتتون عرض کنم شاهنشاه خیلی خیلی کمک کرد به ایشون و بعد از اون خودشون هم واضح گفتن دیگه شاهنشاه در واقع به نوعی داره ریاست جمهوری آمریکا رو مشخص میکنه، یعنی چه کسی بشه رئیس جمهور آمریکا داره شاه مشخص میکنه. از اونجایی که خب دموکراسی آمریکا هم یه جورایی خط قرمزشون هست، طبیعتاً تصمیم به این گرفتن که شاه رو بردارن. یکی از دلایل اصلیش یعنی مهمترین بحثش همین بوده. صدا من دارین؟ بله ما داریم گوش میکنیم. میخوام ببینم تهش به کجا میخوایم برسیم، چون بقیه بچه‌ام رو خط هستن. میخوام زودتر به جمع بندی برسیم اگه بشه. این دلیل اصلی انقلاب 57 هم به نظرم این بود. حالا برگردیم بحث مذاکرات هم که قسمت آخر باشه، خیلی وقتتون نگیرم. قربونت برم. مذاکرات ایران با آمریکا مطمئن باشین تا یه حدودی پیش میره. هر جایی که زور بالا سر آقای خامنه‌ای باشه سرشو خم میکنه طبیعتاً و مطمئن باشین که مذاکرات تا جایی در واقع به نفع مردم که نخواهد شد. حالا شاید تا حدودی بحث سرمایه‌گذاری‌هایی که آمریکا توی این تماس پرید، من سرمایه گذاریای آمریکا که بعضی دوستان اشاره میکنن و در این مدت هم اصلاح طلبان، یعنی کسانی که نرمال میکنن واقعا شر رو وظیفه اصلیشون این هستش، دارن خیلی روش مانور میدن. این واقعا من به شما بگم جمهوری اسلامی تا زمانی که از لیست سیاه FATF خارج نشه، که واقعا به نظر من اگر بشه اصلا باید تعریف جمهوری اسلامی، چون یکی از التزاماتش شفافیت مالیه. شفافیت مالی و جمهوری اسلامی با هم هیچ رابطه، باور کنید اینکه میگن آمریکایی‌ها 40 میلیون لیتر بنزین گم میکنن در یه اقتصاد رانتی که نه دادگستری مستقلی داره، انقدر ریسکاش بالاست که هر ذهن عاقلی میاد هزینه و ضرر رو چیز میکنه، اصلا براش اینا واقعا حرفه. اما من اتفاقا به نظرم یه جنبه‌هایی وجود داره که در صورت توافق و تضعیف بیشتر جمهوری اسلامی که الان خیلی چیزاشو از دست داده، بحث هسته‌ایش هم بده، اتفاقا به نفع مردم ایران برای بازپسگیری ایران. یه بخشش هم خیلی جالبه بگم، با یک سیاستگزار آمریکایی صحبت می‌کردم،
بحث براندازی بود و به من گفتش که خیلی خب حالا شما که انقدر براندازی و ما می‌خوایم این کارو بکنیم و جمهوری اسلامی باید برود، یکی از سوالاتی که وجود داره و نگرانیایی که وجود داره همین بحث هسته‌ای شماست برای ما. بحث اینه که اگر یک وضعیت یه اختشاشی بشه، یه هرج و مرجی بشه داخل کشور شما، این نگران کننده است که تکلیف اون مواد هسته‌ای، اون سازوکاری که وجود داره چی میشه، دست کی میفته. ما الان نگرانیم از بابت این. خب پس من دارم میگم که اگر این محدودیت رو آمریکا روی اینها بذاره، یه قدم مردم ایران در مبارزهشون جلو برده، به دلیل اینکه اون نگرانی که در مورد این موضوع وجود داره در دوره گذار، بعدش مردم ایران تنها کسانی هستن، ملت ایران که حق اینو دارن که بخوان تصمیم بگیرن راجع به بحث هسته‌ایشون. هیچ کسی دیگه هم حق نداره برشون خارج از ایران تصمیم بگیره. ولی دارم میگم که این نگرانی که وجود داره، این نگرانی اتفاقا برطرف میشه. بله کاملا. نسرین به همون زنگ زده از کرج. نسرین جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی خانم. سلام و درود بر امید جان عزیز. درود به شما نسرین خانم، شبتون آروم. وقتتون بخیر. قربونت برم. سپاس از شما. من خیلی خوشحالم که صدای گرمتو شنیدم. همچنین. ان شاء الله همیشه موفق باشین، مؤید باشین. قربونت برم. من یک کارزاری دارم امید جان. چشم. میخوام بگم قربون اون چشمات برم. تینا جانم سلام عرض میکنم. ببخشید معذرت تینا جان. نه بابا چرا؟ ببین انقدر ذوق زده شدم نمیدونم چی بگم. امید جان میگم نمیشه بگین به این تلویزیون جمهوری سگ آشغال خب ده تا با غیرت اونجا یه تکونی بخورن، بگن آقا یه ما 10 نفر 15 نفر فدای 80 میلیون. چرا؟ فدای 80 میلیون بشن، بگن با تلویزیون بدین دست 2 تا آدم کاردرست که بیاد آقا ما پیروز شدیم. خب خانم الان تلویزیونو گرفتیم داریم دست 2 تا آدم کار درست، وزارت امور خارجه رو چیکار کنیم؟ آموزش پرورش رو چیکار کنیم؟ سازمان تبلیغات اسلامی رو چیکار کنیم؟ جمهوری اسلامی کلاً باید برود، یعنی مشکل صدا و سیما نیست اصلا. نه دیگه وقتی ما اینو بگیریم اینم میرود با اجازه. خب اگه ما به جایی برسیم که بخوایم ما اینو بگیریم، ببین وقتی میگه شنوندگان عزیز توجه فرمایید، ایران آزاد شد، همین برای مردم کافیه، همین کلمه. بله و اون روز قطعاً فرا خواهد رسید و این خبر از رادیو تلویزیون ملی ایران پخش خواهد شد به زودی. اما تا بخوایم به اون مرحله برسیم، به اون نقطه برسیم، خیلی کار برای انجام دادن داریم. ولی من این تهیه کننده برنامه‌ام داره دنبال میکنه، بعد تو گوش من داشت میگفت منظور نسرین خانم اینه که این باعث میشه که همون نقطه است که باعث میشه که یهویی همه تو اون بزنگاهه بخوان به این پاسخ بدن و مثلا یه اقدامی رو انجام بدن. منظور نسرین خانم اینه که اگر اونجا رو تصرف کنن که این باعث میشه که یهویی جمعی اینم عالیه. اینم عالیه. برداشتشونیم. به هر حال دوستان شنیدن پیام شما رو. با محمود صحبت بکنیم، از شیراز بهمون زنگ زده. محمود جان، کاکو شیرازی چطوری؟ سلام امید جان. به روی ماهت محمود جون. من محمد هستم از شیراز. محمد، من چرا خوندم محمود؟ بچه هم درست نوشتن، من چشام داره 2 میزنه. پوزش میخوام ازت محمد عزیزم. من محمد هستم از شیراز. بله محمد عزیز از شیراز. که صداتون رو شنیدم از اون دختر گلم هم که بغل دست تینای عزیز با من امشب. بله با تینا هست. خدا نکنه. ما همونطوری که میفرمایید به قول ما شیرازی‌ها یه دست صدا نشده. والله من 3 شبه که میرم در این بیمارستانا، دخترم 3 روز دیگه باید عمل بشه و عملش رو دست. خب آخ تماسش پرید. چی بود نامشون؟ محمد. بچه محمد اگه دوباره زنگ زد لطفاً بدیدش بالا، باهاش صحبت بکنیم. دخترش مثل اینکه ناخوش احواله، میگه 3 روز دم بیمارستانام، نمیدونم شاید مشکل دارو باشه، شاید دوستان از خارج از کشور بتونن کمک بکنن به گونه‌ای به نوعی، نمیدونم. اگر دوباره محمد زنگ زد لطف کنید بدیدش بالا، باهاش صحبت کنیم. تو این فاصله من برم پیش صدف در بندر عباس. صدف خانم درود بر شما.
الو سلام، احوال شما چطوره؟ خوبم خانم، شما خوب هستین؟ خوب هستین؟ سپاسگزارم. واقعا دوست داشتنی هستین شما خیلی لطف دارید. مهرورزی میکنید خانم. سلامت باشین. تینا جان خوب هستین شما؟ بله خیلی ممنونم. خواهش میکنم، زنده باشین. من زیاد وقتتون رو نمیگیرم چون دوستای عزیز پشت خط هستم. فقط آقا امید میخواستم بگم که من چند روز پیش رفتم یه اداره دولتی بود. بله. بعد دیدم سرایدار اونجا یه برگه دستش بود، داشت از کارکنان اونجا اسما رو میگرفت برای کمک به لبنان و غزه. یعنی واقعا خیلی اعصابم به هم ریخت. حتی فکر کنید که این سرایداری که اصلا وضعیت مالیش هم خوب نیست. بعد چند وقت پیش دختر همسایه‌مون این کنسر داشت و سرطان داشتن. دکتر بله سرطان داشتن. بعد این دکتره بهش گفته بود که تو باید اون مبلغ رو به حساب بریزی که من بتونم عملت کنم. خب اون بنده خدا اصلا وضع مالیش خوب نبود. یعنی به قدری دلم سوخت دیگه. همه با بچه ها کمک کردیم که بتونیم کمکش کنیم و الان متاسفانه توی بیمارستان های بندرعباس بعضی از دکترها دارن سکه میگیرن از مریضا. میگن تا شما سکه مگه به عقلشون در اومدن؟ چرا سکه؟ چرا؟ من نمیدونم. سکه تمام بهار دارن میگیرن، میگن که شما این سکه رو بدین که ما بتونیم عمل کنیم. بابا جان ما تجهیزات پزشکی نداریم. تجهیزات پزشکی ما همه در و داغونه. الان این وضعیت امارات توی بندرعباس و تمام دستگاهشون. من چند سال پیش تومور مغزی داشتم. متاسفانه اشتباه غلط گفتن که تو میگرن داری و متاسفانه حس بویایی من الان از دست دادم. میخوام بگم که تو رو خدا الان یه موقعیتی شده که همه کنار همدیگه باشیم. بله. تو رو خدا ول کنین، الان وقت این کارا نیست. بله. به نظر من این راجع به این موضوع هم که میخواستم با شما صحبت کنم، به نظر من اتحاد مردم بهترین چیزه. یعنی تا مردم متحد نشن اصلا دیگه کاری از دست ترامپ و اینا ساخته نیست. آخه اصلا ما با ترامپ کاری نداریم. بله فقط اتحاد. بله من مزاحمتون شدم. خواهش میکنم خانم بچه حرفی این برنامه خودتونه. و درود به شما که به عنوان یک ایرانی وظیفه خودتون رو نسبت به یه هم میهن دیگری که دیدین در اون شرایط قرار داره ایفا کردین. اتفاقا این بحث بسیار مهمیه. شما قدم بسیار مهمی رو برداشتین و اونم احساس مسئولیت پذیری نسبت به هم میهنتونه که در همین راهی که خودتون میگین خیلی تاثیر داره. خیلی سپاسگزارم خانم صدف از تماشا. امیدوارم حس بویایی هم زودتر برگرده. مرسی عزیزم. مرسی. قربون شما. با اجازهتون خدا نگهدار. البته این حس بویایی که میره شمشیر دولبه است. یه جاهایی خوبه یه جاهایی بده. فکر کنم خوبیاش بهتره بدیاش باشه. بریم تهران با رضا صحبت کنیم. رضا جان درود بر تو، رو خط هستی؟ الو سلام. به روی ماهت. درود به شما. درود به تو. تمام من تویی ها همه عزیزای ما قلب من هستید. قلب ما هست. دورتون بگردم. من 72 سالمه. زنده باشی. وقتی الان دارم باها صحبت میکنم فقط فکر کیان پیرفلک هستم. اینو داشته باش. من میخوام از این مردم ایران زمین سوال کنم که دورتون بگردم. من شما فکر کنید از 1000 نفرشون این 1000 نفر مادرشون رو گروگان اراذل اوباش گرفتن، خواهرشون رو گرفتن، زنشون رو گرفتن، همجوری میشینن یه خیال. اگه این الان 46 سال این سرزمین رو گرفتن، فاجعه است، یک سر سوزن. این ملت تا کی میخوام بشینن؟ پس یادمون باشه مادرم و خواهرم و زنم رو گرفتید بردی تا جون من بی غیرت نشستم. پس این وطن اگر این وطن نباشه من چه خاکی باید به سرم بکنم؟ من چه خاکی باید به سرم بکنم؟ من از دست اینها کشیدم، دستم من به دهنم میرسه، اینقدرم ارزش رو دارم، با گردن کلفتیم خدمت کردم، نظامیم بودم، همه اینا رو بذاریم کنار. من در 43 سالگی بازنشسته کردم، همه اینا فدای سر وطنم.
بابا با غیرت و بلنشید این 1000 نفر که مادر و خواهر و زنتون رو گرفتن، برین همه از این 1000 نفر 200 نفر بره جلو اوین، 200 نفر بره فلانجا، 200 نفر بره فلانجا، تمامه. بس وطن رفت. دورتون بگردم. به تینای عزیزم هم سلام برسون. خودت هم مواظب خودتون باشی. ایران آزاد خواهد شد. بیشک. من وقتتون رو دم شما گرم آقا رضا. سپاسگزارم. زنگ زده با 72 سال سن بیدار موندن، زنگ زدن به ما، صحبتشون رو گفتن و اون مهر وطن تو صداش موج میزد. کاملا میفهمین. و من خواستم یه نکته رو بگم. یکی از دوستانم تو همین فاصله به من گفت خانم صدف اشاره کردن که سکه میگیرن. بله. پزشکانی که سکه میگیرن. این دوست من نوشته بود که خب این دو دلیل داره. اولا به خاطر خب مالیات قابل پیگیری نیست. بله. طلا، سکه، ارز درست میگن از بیمارها میخوان و یکی هم اینه که خب بیمه ها حق بیمه رو پرداخت نمیکنن. یه دلیل دیگه‌اش هم به خاطر همین عدم پرداخت حق بیمه است. به نظرم جالب بود گفتم که اگه سوالی برای همیهنانمون کامیونیتی یوتیوبمون خیلی بچه‌ها دارن می‌نویسن بله سکه میگیرن. یه اشاره دیگه هم بکنم بچه‌ها، سینما رکس اگر میتونید و محمد تنگستانی عزیز رو حمایت کنید، ساپورتش کنید. یک تور استندآپ گذاشته در کشور سوئد. این تور قراره بره بالا. یه سری وبسایت‌ها که بلیط فروشی می‌کنن که من به موقعش مفصل راجع به این وبسایت‌ها صحبت خواهم کرد، چون نام تور محمد تنگستانی جاوید شاه بوده، بلیط فروشی رو براش کنسل کردن، از رو سایتشون برداشتن ایونت محمد رو و گفتن باید نام تورت رو از جاوید شاه دگرگون کنی تا ما برات بلیط فروشی کنیم. تمنا میکنم از بچهای ملی میهنی که در سوئد هستن، در اروپا هستن، هر جا کشور با هم نزدیک، تو اروپا دیگه 2 ساعت 3 ساعت 4 ساعت با ماشین رانندگی کنیم، 3 4 تا کشور میتونیم رد کنیم. حمایت کنید کار محمد رو. کارش خیلی جذاب و جالبه. عوض این چیزی رو از دست نخواهید داد. خیلی هم گیرتون میاد و حمایتش کنید تا بدونن که نمیتونن برای ایرانیانی که وطن رو رها کردن، خانه و خانواده رو رها کردن، اومدن اینجا برای خودشون بتونن دنبال آرزوهاشون باشن، اینجا براشون تصمیم گیری کنن. اینو دیگه راه نداره. اونجا اگه ما دستمون نمیرسه، زورمون نمیرسه، ولی اینجا خارج از کشور سنبمون پرزوره، کار انجام میدیم. اینه که درخواست میکنم حمایت کنید از محمد عزیز و دوست داشتنی. بریم شیراز با محمد صحبت کنیم. فکر کنم تونست به اون زنگ بزنه. محمد خودتی؟ ای وای دوباره پرید. فکر کنم تلفنشون بعد یه مشکلی داشته چرا اینجوری میشه؟ بذار بریم شاهینشهر دوباره، شاید محمد تونست تماس بگیره. ندا آقا سلطان بهمون زنگ زد از شاهینشهر اصفهان. ندا جانم، آقا سلطان روی خط هستی. درود بر شما آقا امید و تینا خانم. درود وقتتونم. من فقط یه صحبتی داشتم راجع به اون بحثی که گفتین چه راهکاری داریم. به نظر من بهترین راهکار اینه که همین قشر خاکستری، آدمایی که حالا خطر کردن و ریسک کردن واسهشون یه ذره مشکله، بهترین کار اینه که اون نمیدونم توی چیزای جمهوری اسلامی، توی منابع درآمد جمهوری اسلامی سهیم نباشن. یکیش فوتبال نگاه نکردن، تلویزیون ایران رو نگاه نکردن، استادیوم نرفتن، کربلا نرفتن، پیاده نرفتن. 1 سال 6 ماه پیگیر نباشید، تلویزیون ایران رو نگاه نکنید، استادیوم نرید. به نظر من یکی از راههاییه که راحت میشه مثلا منبع درآمد جمهوری اسلامی رو کمش کرد بدون هزینه، واسه کسایی که میخوان خطر نکنن. بحث اونی هم که دوستان میگن شاهزاده حالا پیام بده و وقت بده و اینا، به نظر من اگه این کارم اتفاقا بیفته، خود مامورای جمهوری اسلامی زودتر میرن اونجا، باز دوباره یه مکافات و یه کشتار جدید را میندازن. اصلا این به نظرم راه درستی نیست. بهترین راهش خب تماس پرید. بچه محمد رو داریم؟ تماسش برقرار شده؟ آخه نوشتید کرج. اون محمدی که من دنبالشم از شیراز بود. حالا محمد از شیراز خودتی؟ محمد جان دوباره پرید. علی رو بگیرم از تهران تا محمد بتونه زنگ بزنه. الو علی جان. محمد کی؟ الان من با کی دارم صحبت میکنم؟ علی از تهران. علی از تهران رو خطی؟ الو علی جان. الو صدای من میشنوی؟ الو صدای ضبط شده یا واقعا انسان؟ الو صدا میاد؟ بله صدا میاد ولی نمیره.
الو. فکر کنم صدای ضبط شده بود، چون بالاخره یه الو میگی وای میستی اونورم یه چیز بگه دیگه. الو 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 که کار نمیکنه که. یه الو میگی بعد وای میستی این طرف مرده یا زنده است، علائم حیات داره نداره، بعد الو بعدی رو میگی. نه این دوباره تو از اون مرگ خنده ها میگیره، الان وا میشی. کیو بگیرم؟ یه چیز بیاد که بگیرم. راست میگه، تلفناش روی اینجا نیستن. بله ما یه الو کارو در میاره، یه الو کارو در میاره. بچه‌ها توی اتاق فرمایی میگن بگیر بگیر بگیر، اون هی میگه الو الو، هی میگه بگیر بگیر. منم تماسام کلا پریده، همه چیم رفته. اما سری میذارم به کامیونیتی یوتیوبمون، جایی که رفقای عزیزمون اینجا هستن، و خواهش میکنم ازتون بچه‌ها همینجور که هوای همدیگه رو دارید، حالا احوال میکنید با همدیگه، سعی میکنید به همدیگه کمک کنید، به هم یاری برسونید، در گفتگوها هم شرکت کنید و نظر شما هم برای ما مهمه که بخونیم و در برنامه بازتاب بدیم که به نظر شما روند این مذاکرات به چه سمت و سوی خواهد بود و اصلا آورده احتمالیش برای ملت ایران چه خواهد بود. در این باره با همدیگه گفتگو کنیم و منم بازتاب بدم در برنامه. بریم با نادر جهانبانی صحبت کنیم از شیروان. نادر جهانبانی عزیز دوست داشتنی، درود بر تو. عقاب آسمان ها. الو. خوبی نادر جان؟ الو سلام. به روی ماهت. الو سلام، درود بر شما و تینای عزیز. درود به تو نادر جان. حال شما خوبه؟ سپاس. خوبی، در خدمت. سوال برنامه‌تون در رابطه با روند مذاکرات میخوایم ببینیم به دید و باور تو چه آورده احتمالی میتونه مردم ایران داشته باشه و روندش چگونه است؟ چه پیش بینی میکنی مذاکرات رو؟ به کجا خواهد رفت؟ دو تایمون منتظر جوابیم فکر کنم نادر. یه چیزی گفتی دو تایمون موندیم. هیچ رهاوردی نداره به نظر من. دستاورد چی؟ فقط اینکه باید دستاوردم به نظر من نداره. دستاوردی هم نداره. نداره هیچ. فقط اینکه باید یه فراخوانی بدن. بله. خب گوشی رو بده خود خانوم بگه، از اون پشت به تو میگه بگو. خب باش ما یه لحظه گوشی با مادرم صحبت کنیم. سلام. درود به شما. سلام، خوبی؟ شرم حضور داری نه؟ نمی اینجا پای تلفن. نه من پای تلفنم. خوبی؟ عالی، قربونتون برم. ما خوب، عالی. سلام به تینا خانم. سلام به شما. اشیروان. بله. خیلی من. ببین اشیروان. بله. تا شمال من رفتم شهرستانا، خیلی ممنون. شهرستانا، شیروان، قوشان، همه چی دوست دارن که شما بیاین شهنشاه اوریامی بیارین، یه فراخوانی بدین، همه تو مغازه میریم میگین باید فراخوان بدن، همه جا میریم میگیم باید فراخوان بدین. بله فراخوان بدیم که ما بدیم یعنی یا شاهزاده مردم بلند، مردم راضی، مردم خسته شدن از زندگی، حالی شدین از این گرونی، از این بدبختی. متوجهم. بله همه خستن، هر کی زنگ میزنه همین حرف شما رو میزنه و بله خیلی سپاسگزارم از تماستون و اینکه از شیروان، از استان خراسان شمالی با ما تماس گرفتید. خیلی ازتون سپاسگزارم. از گوش و کنار میهن هر کس به ما زنگ میزنه و باهاش صحبت میکنیم یک درد و یک بغض داره. میهنم کی آزاد میشه، شر اینا کی از سر ما کم میشه. بله ولی اون نکته‌ای که دوست عزیزمون اشاره کردن، چون صرف فراخوان دادن مسئله نیست، این خود فراخوان یه پیش نیازهای زمانی داره، سنجیده باید بشه. یعنی اون دوستمون اشاره کردن که مثلا شما اگه از پیشا پیش فراخوان بدی که جمهوری اسلامی کاملا یک آرایش کاملی میگیره برای مقابله کردن با اون فراخوان. مانند سالگرد قتل حکومتی مهسا امینی که دیدیم از چند روز پیشش تمام خیابونا رو قرق کرده بودن. بله و اتفاقا ملت ایران هم بسیار هوشمند بودن، چون این رو میدونستن در اون روز خاص دقیقاً. برای همین میگم یه خرد کاملا جمعی و یک آگاهی وجود شام دعوتشون کردیم، رستوران خودمون نرفتیم. آره دقیقاً. اینه که من میفهمم این استیصال و درماندگی از شرایطی که به وجود اومده، اما فکر نمی کنم که صرفاً یه روز مشخص و خاص رو به همین شکل فراخوان دادن میتونه کمک کنه. یه 2 دقیقه وقت داریم امید، بریم یه انقدر متنوع شهر بریم یه شهر دیگه هم میتونیم بریم. حسن از تهران آخرین تماس تلفنی شهرام زیاد و همه یه پری حسن برام مونده. حسن جان درود بر تو، رو خط هستی.
درود بر شما. سلام علیکم. به روی ماهت حسن جان. سلام بخوام. من دبیر بازنشسته هستم که مدت 34 سال و 2 ماه به تدریس ریاضی سوم دبیرستان و اول جمع تدریس کردم. مثلا این آقا در زمان شاه طهماسب و اول این رشتیون به وجود اومدن. این هم سابقه تاریخی ندارد. بخوانید مردم تاریخ ها، بخوانید تاریخ صفوی‌گرا، بخوانید تاریخ طبری‌ها. اینها در زمان سلطنت شاه طهماسب اول به وجود اومدن. یک بله و تماسمون پرید، اما خب بله صفویان این آخوندها رو آوردن برای اینکه بتونن بهشون آموزش بدن. یه سری از لبنان و این ور جمع کردن آوردن. آره لبنان جمع کردن آوردن. خلاصه بله. آره این ببین من 2 دقیقه زمان دارم به پایان برنامه، عینشو میخوام بذارم برای نه این آقا بدید دیگه، یه دقیقه زمان بدید به ما، خواهش میکنم. این کسرا اینقدر استرس میدی، یعنی تو گفتی 2 دقیقه، اصلا چه استرس که گفت ریخ به هم، گفت 40 ثانیه بیشتر وقت نداری. اما میخوام بگم که خب من فکر میکنم اکثریت مردم برداشت من اینه که اکثریت ایرانی‌ها میدونن که این مذاکرات برای اونها سودی نداره. این خودش خیلی بحث مهمیه، ولی دارم میگم در صورت توافق هم به باور من این ملت ایران هستن که قدرتمندتر میشن، بلکه اینا توی جای ضعیفتری قرار میگیرن. مثلا و یه نکته دیگه هم فقط در پایان بگم که این توافق بعد از داستان 7 اکتبر که همیشه میگم عرصه سیاسی به پیش و پس از اون تقسیم شده فرق داره. بله. سپاس از شما. سپاسگزارم. مرسی که زمان گرانبها تو در اختیار من و همکارم در شبکه من و تو قرار دادید. رفقا جز هم هیچ کس نداریم، دستمو بگیرید و ول نکنید. مخلص. خسته نباشید.